من دوست دارم ساختن سوهیل. یه زمانی از کار رو کردی شده تا درصد خیلی خوبی هم رفته، یه احساس اینجوری که شده بودا. ما هنوزم میگیم شده بودا. میدونی که هیچ اگزیتی در ایران اتفاق نیفتاد. این یه جرنیه، یه سفره و این سفر کارآفرینی یه سفری نیست که تموم میشه، یه سفریه که همیشه ادامه. و منم راستشو بخوای حالا این همه قور تو دلم هست، ولی من اگه برگردم عقب چیزی رو عوض نمیدم. ما یه قبیله شدیم که همه جای دنیایی، اون آبی هستیم که همه جا روان شده. بزرگترین چیزی که میخواستم ازت بپرسم این بود که الان وضعیت سلامتی چطوره سعید؟ چون ما میدونیم که داشتی با سرطان دست و پنجه نرم میکردی. الان من حالم خیلی بهتره، میتونی ببینید موهامم در اومده. امروز هم دوست دارم برای اولین بار در موردش به صورت پابلیک صحبت کنم با تو. آیا این شکست سکوت که حالا داشتیم که حالا بهش میپردازیم، این آیا برمیگرده به این تجربه سرطان؟ سوال خوبیه، سوال خوبی میکنی سوهیل. میشه مستقل بود، میشه شفاف بود، میشه خلاق بود، میشه مثبت بود و ما پروفش هستیم. ما ثابت کردیم که میشه. اکثریت شرکت ها و بچه های استارتاپ ایران مستقلن، شفافن و خلاقن. من رهبر تغییر بودم. تغییر چیز خوبیه آقایون، ما افتخارمون هست که کاتالیست تغییر هستیم. بعد نگذره جایی که هستی. در واقع همشو خودم ساختم. تمام این گیاه ها رو، این درخت ها رو کاشتیم. یه خرابه بود، تبدیلش کردیم. من دوست دارم ساختن سوهیل. آره میفهمم و خیلی جالبه چون فکر کنم یه نقطه مشترکی که بین همه این تیپ آدما وجود داره این کلمه ساختن است. حالا منم اتفاقا داشتم فکر میکردم حالا چه ساخته یه محصول باشه، چه ساخته یه پادکست باشه، چه کاشتن یه گیاه باشه، چه ساخته یه تصویر توی فریمی باشه، آدم دوست داره یه چیزی بسازه. ببین یه مدت پیش بیمارستان که بودم، محسن اومد پلوم یه روز از دیار شما و با هم جستجو میکردیم که واقعا چیه که ما دوست داریم انجام بدیم، چه چیزی رو لذت میبریم ازش. اون زندگی که میخوایم، زندگی که ما دوست داریم، زندگی که من دوست دارم چیه. و واقعا آخرش به این نتیجه رسیدم که زندگی که توش ساختن هست، از صفر ساختن، بزرگ کردن و همین. واقعا تمام کسایی که منو میشناسن این شاید مهمترین خصوصیت اخلاقی من باشه سوهیل، که دوست دارم بسازم و از صفر ساختن و همون صفر تا یک که میگن کتابه هست که یه بابایی نوشته، از صفر ساختن رو ازش لذت میبرم. وقتی که میسازیم بزرگ میشه و دیگه جای ساختن نیست. البته همیشه جای ساختن هست، میدونی هیچ وقت اینجوری نیست که تمام میشه. و این حیات هم که پشت من میبینی، وقتی که اومدیم اینجا خرابه بود و یه پایل بزرگ خاک و گل و اینا و واقعا اینجوری نبود. این از صفر ساختیم با خلاقیت، درست کردن، انرژی، این که یه چیزی رو تصور کنی که وجود نداره و بخوای ایجادش کنی. من از این واقعا حال میکنم. در ولی حال چیزی حاضر که بیشتر لندنین از این درسته؟ جان، در حال حاضر لندنین. آره اینجا اطراف لندن. چیزی که بیشتر الان دارم ازش حال میکنم دیدن توه سوهیل. خیلی خیلی خوشحالم که میبینمت. آره و دلم برات همچنین. تنگ شده بود. و من هم، یعنی ما بعد از این که واقعا سعید از ایران اومدیم بیرون و من فکر کنم تقریبا برای همه یه نموره یه شکله، یه احساس دپرشن ریز به عنوان این که رفتیم، حالا از این که رفتیم چپتر بعدی زندگیمون خیلی خوشحالیم، ولی یه چپتر خیلی باحال پرتلاطم. مثلا چون منم الان اینجا استارتاپ دارم دیگه، ولی اصلا استارتاپ زدن اینجا چطور؟ اینجا فقط حالا شاید یه مقدار جنبه بیزنسیش حالا بالاتره، ولی تو ایران انگار یه گیم بود که داشتیم بازی میکردیم. یعنی ما داشتیم یه کاری میکردیم، بقیه داشتن یه کار دیگه میکردن، کلکلای بین استارتاپ ها، حتی مسابقات فوتبال دستی و پینگ پونگش. من یادم مثلا توی آواتک ما اون موقع یه تیبل تنیس بود اونجا، پینگ پونگ بازی میکردیم. بعد
اصلا سر مثلا سهام همدیگه میبستیم مثلا اینجوری که آقا 0.5% سهام یه مسابقه بره. و چقدر ما آدم شناختیم. حالا من یه هندونه بذارم بغل خودم، یه هندونه هم بذارم بغل شما، من فکر کنم حتی دیدن من وقتی که ایران بودم و من شما رو دیدم هم باعث شد که من ایران بمونم و از باب موندن من به ایران من توی استارتاپ ها بودم و بچهای اونجا رو دیدم و نتیجهش هم همچنان داریم میبینیم که شده این پادکست. یعنی این پادکست نبود اگر این نتورکی که من تو ایران داشتم که با آدما پیدا کردم و این تجربیایی که داشتم که بتونم به عنوان یه آدم فرست پرسن، به عنوان یه آدم اول شخص با دید خودم این استوریا رو بیان بکنم، این وجود نداشت. و یادم هم نمیره اون روز یه بار محسن ملیری اومد به من گفتش که من چون وقتی پدرم فوت کرد اومدم ایران فقط قرار بود یه هفته بمونم، محسن اومد به من گفتش که بیا حالا این آقای رحمانی رو هم ببین. و تا اومد به من گفتی کجا میخوای بری؟ مثلا همینجا پاشو بمون، آره بمون ایران. و من اینو دیده بودم سعید، قبلا هم چند نفر آدم دیگه دیده بودم که مثلا توی شرکت‌های بزرگ تک ایران قبلا داشتن، سنشون الان یه مقداری بالاتره، مثلا شاید توی مثلا دوره دهه 60 70 هستن، ولی اونا هم همینطوری بودن. یعنی همشون اینطوری بودن که بیرون از ایران درس خونده بودن، بیرون از ایران شاید حالا یه ساکسسی داشتن و بعد اومده بودن تو ایران و بعد یه سری کارا کردن و بعدم ایران مونده بودن. یعنی بچه‌هاشون همه فرستادن خارج ولی اونا خودشون مونده بودن ایران و واقعا دوره جذابی بود. این هندونه هنوز هندونه‌ای که زیر بغل خودت داری میذاریه یا هندونه به منم دادی؟ من هنوز نه دوتاشو دادم دیگه، یه هندونه به یه خودت دونه زیر بغل به خودم. من بدی. سوی من سنم 2 برابر توه. یک، اینو فراموش نکن در این پادکست. دو، اینکه واقعا دوران فراموش نشدنی بود و دورانی که ادامه داره. سوید من حالا تو ادامه این صحبت‌های امروزمون خیلی چیزا هست که با هم باید صحبت کنیم. فکر کنم یه 2-3 روز اینجا باشیم، اینجا به زودی شب میشه و حواست باشه شب بشه مشکل ضبط کردن. هستیم. تو تورنتویی، من لندنم، بقیه بچه‌ها هر جای دنیا هستن، ایران هستن، پرتغال هستن، اسپانیا هستن، ترکیه هستن، دبی هستن، هر جا که هستن واقعا هنوز ما با هم هستیم. و من اینکه تو این کارو کردی واقعا خوشحالم و به قول انگلیسی ها I'm proud of you که این پادکست رو شروع کردی و میدونی چیه، دیالوگ رو باز کردی، این گفتمان بین ما و بین همه رو باز کردی و واقعا دمت گرم، واقعا دمت گرم. و چقدرم من خیلی سعی کردم پادکستاتو گوش بدم ولی همشون نتونستم طبیعتا، ولی بعضیاشو که دونستم گوش بدم چقدر آدم یاد میگیره از بقیه و چقدر از خودت آدم یاد میگیره. دمت گرم واقعا. میدونی چه، این کامیونیتی، این قبیله‌ای که درست شده تو جای مختلف یکی از قبیله‌های بزرگ توی تورنتوه. من خیلی دوست دارم بیام تورنتو بچه‌ها رو ببینم. میدونم تو اون جای محسن هست، رضا هست، بچه‌های دیگه هستن و تک تکشون رو واقعا دلم براشون تنگ شده. و شما مگه بیان لندن یکی 2 تا از بچه‌ها هستن؟ نه حتما من که خیلی دلم روشنه. یعنی من شاید همین پادکست هم 2 تا دلیل داشت. یکی اینکه واقعا دلم نمی اومد که اتفاقاتی که افتاد و گذشته و اینا بود ثبت نشه. به قول یه نفری میگفتش که یه جورایی این پادکست تاریخ شفاهی بازه زمانی اون داستانه که اتفاق افتاده. و دو اینکه نمیخواستم خاموش بشه. یعنی همچنان میخواستم چراغ قضیه رو روشن نگه دارم چون هنوز امید دارم که میتونه اتفاقات جالبی همچنان بیفته. یعنی با تمام ناامیدی‌هایی که وجود داره میفته سهیل و حالا واقعا داره میفته. 85 میلیون جمعیت داریم. ببینید چقدرش از ایران اومدن بیرون. چند هزار مثلا. یکی از پدیده‌های خیلی بعده که متاسفانه این برین درین داره اتفاق میفته. مردمون دارن از ایران میرن ولی اکثریتشون هنوز ایرانن. این وقتی نگاه میکنیم مقایسه میکنید تعدادی که دارن از کشور میرن تعدادی که اونجا، پس هنوز قلب این جریان اونجاست. ما هم سعی میکنیم باش زنده بمونیم.
قبل این بریم صحبت‌های جدی، یه ویدیویی رو چند وقت پیش دوباره دیدم که ویدیوی دوره اول آواتک بود که بچهای دوره اول بچهای تاریخی هستن، واقعا هر جا هستن یه امتدادی از تجربه کارآفرینی رو توی دهه اخیر با خودشون حمل میکنن، مثل تو که این کارو میکنی. هر کدومشون یه شمی رو روشن نگه داشتن اونجایی که هستن. این ویدیو رو حالا یه موقعی بعد اگه خاصیت رو میتونید تو پادکست هم بذاریش. اون ویدیو خاصی بود که شما درست کردی بدون اطلاع من و فکر کنم بدون اطلاع محسن. We will rock you، یادته؟ آره واقعا من هر موقع اون رو نگاه میکنم انقدر اون دلگرمی و اون انرژی که میخوام میده. و بچه ها رو که نگاه میکنیم مثلا مال حدود 10 سال پیشه، همه بزرگ شدن، سنشون رفته بالا، مرد شدن و اون تجربه‌ای که همونطور که میگم تجربه خاصی که اون دوران ما داشتیم، تجربه‌ای که ادامه پیدا کرد تو این دوران، غیر قابل فراموش شدنه و این دوستی‌ها و این ارتباطات بین ما برای همیشه باقی خواهد موند. میشه لطفاً یه پرس‌وجویی کنید در اینکه اگر حالا یه مبلغی هست که استیکره که میخواستیم چاپ کنیم من طرحش آماده کردم. کات من کاملا با حرفتون موافقم. من حالا یه سرچ سریع تو گوگل زدم چون قبلا هم اینو نگاه کرده بودیم. حالا طبق آخرین آماری که گرفته بودن تو سال 2021 جمعیت ایرانی بیرون ایران نزدیک 4 میلیون نفره. اصلا درصد خیلی خیلی کوچیکیه و اتفاقا همچنان همه ایرانن و منم فکر میکنم کاری که شما کردین و یعنی به عنوان کسی که مثلا رفتین بیرون دنیا رو دیدین، تجربه کردین، توی شرکت‌های مختلف کار کردین و بعد اومدین توی ایران، این اتفاق میتونه برای ما هم بیفته. یعنی من هم اگر بخوام به رودمپ زندگی خودم نگاه کنم یا به پت اتفاقی که میتونه برامون بیفته، اون روزن امیدی که توش میبینم اینه که ما هم بتونیم از اینجا یه مقداری از این اصطلاح به حالت کف خوابی بیام بیرون، شروع کنیم از یه اگزیتی داشته باشیم و از اگزیتمون کلی از آدمای دیگه بتونن از نظر مالی و از نظر چیزای بیسیک بتونن یه مقداری خود کفا بشن و بعد همین آدما حالا با کلی تجربه‌ای که کسب کردن و با امکاناتی که الان دارن برگردن و دوباره ایرانو از اول بسازن. حالا از اول منظورم خیلی از اسکرچ نیست، ولی خب متاسفانه سعید من وقتی برگشتم خودم سال 2018 از ایران تا یه دوره خیلی زیادی حالم خیلی خوب نبود. حالا حالم خوب نبود به خاطر این بود که احساس میکردم که حالا یه زمانی از یه کاری میکنی نمیشه، خیلی هرس نمیخوری، ولی یه زمانی از کار رو کردی شده تا درصد خیلی خوبی هم رفته، بعد به خاطر یک سری شرایط خارجی و اکسترنال حالا شاید که خیلی هم کنترل شاید دست خود ما نیست یه سری اتفاقایی میفته و بعدم زور داره. یعنی حالا من خودم سعی میکنم که خیلی اکستریم اونرشیپ داشته باشم و تمام اشتباهات و تمام اتفاقاتی که برام افتاده رو باز آخرش خودم مقصر میدونم. حالا درسته میتونم الان بیام به گیر بدم بگم حتی به خاطر سروان اتفاق افتاد، حتی به خاطر این قضیه اتفاق افتاد، حتی به خاطر برجام این اتفاق افتاد، حتی به خاطر این اتفاق افتاد، ولی کسی هم گوش شنوا نداره دیگه، چون بخوای اینا رو بگی همه میگن اینا همه قوره پسرم خودت خراب کردی و راستم میگن. ولی خب تا یه حد، تا یه دوره خیلی زیادی نه که حالم بد نبود، یه احساس اینجوری که شده بودا و حالا خیلی ما هنوزم میگیم شده بودا. میدونی که هیچ اگزیتی در ایران اتفاق نیفتاده بعد از 10-12 سال و حالا میانه کلامت، ولی ما واقعا ببین ما با هم پیروز میشدیم، با هم شکست میخوردیم و من هیچ وقت
احساس نمی‌کنم که اینجور مسائل یا تجربه‌ای که ما داشتیم، چه تجربه‌های موفقیت چه تجربه‌های شکست، اولا تجربه‌های دائمیه. آدم بهترین تجربه رو آدم از شکست‌های کوچیک میگیره که بعد تبدیل میشه به پیروزی‌های بزرگ. آدم تا شکست نخورده باشه هیچ وقت پیروز نمیشه و اینو واقعا میگم از طریق قلب. و اینکه وقتی هم آدم پیروز میشه، این پیروزی هیچ وقت ابدی نیست. همیشه این پروسه برای همیشه یه پروسه زنده است. آدم نمیتونه بگه من پیروز شدم، بعد همیشه ادامه بده و این یه جرنیه، یه سفره. آدم تو این سفر است که یاد میگیره و این سفر کارآفرینی و یا انترپرنورشیپ یه سفری نیست که تموم میشه، یه سفریه که همیشه ادامه داره. و این چیزی که الان تو احساس میکنی فقط اینه که این سفر رو داری یه جا دیگه طی میکنی. و من یادم نمیره تو وقتی که اومدی ایران با هم صحبت میکردیم، من و محسن با هم دست به یکی کرده بودیم که نذاریم تو بری، برای اینکه واسه این تجربه‌ای که اومده اونجا رو من یادمه به خاطر فوت پدرت اومده بودی، خدا رحمتشون کنه، و سیاه میپوشیدی اون یه هفته دو هفته‌ای که اونجا بودی و هم میرفتی سر خاک و سر سوگواری، بعدم میامدی آواتک و ما میگفتیم بعد یه جوری سویل رو نگه داریم، دست پاشو ببندیم که نره. و این همون یه بار این تجربه رو تو کردی با اون سفری که اومدی ایران. تو اومدی و موندی و من یادم نمیره بچهای فنی رو آوردی، کمک کردی، ساختی، سختی کشیدیم، جذب سرمایه مشکل بود، انجام دادیم، رقابت بود، یادگیری بود. من فکر کنم میگن سهیل آب دیده شد، سهیلی که الان من میبینم واقعا آب دیده شد و آدم نمیتونه زنده باشه و اشتباه نکنه سهیل. یعنی من الان این تجربه سرطان که باش دست و پنجه نرم کردم، امروز هم دوست دارم برای اولین بار در موردش به صورت پابلیک صحبت کنم با تو، چون با هیچ کسی این صحبت رو نکردم تا حالا. آدم رو دگرگون میکنه، طرز فکر آدم رو تغییر میده، یه عمقی پیدا میکنی از اون چیزهایی که واقعا بهشون علاقه داری، بهشون دوستشون داری، و از اون چیزهایی که واقعا دوست نداری و سیاهی میبینی توش و میخوای اونا رو بزنی کنار. اون تجربه‌ای که ما داریم تجربه‌ای غیر قابل تکراری نیست، ولی تجربه‌ای واقعا ارزشمندیه. تجربه‌ای که تو الان داری تکرار میکنی به یه نحو دیگه تو تورنتو، بچه‌های دیگه جای دیگه، بچه‌های دیگه که تو ایران و ما یه قبیله شدیم که همه جای دنیاییم. اون آبی هستیم که همه جا روان شده و واقعا بهت میگم من الان هر جا من فکر کنم اون جنریشنی که در ایران این تجربه رو کردن و هنوز دارن میکنن یه جنریشن بسیار بسیار استثنایی هستن و این تجربه و این خاطرهشون تازه شروع شده. بچه‌های دهه 60 رو میگم، دهه 50 رو میگم، دهه 70 رو میگم، دهه 80 رو میگم، دهه 60 بودیم که نه شما بودیم، من که ما دهه 40 هستیم که اون تجربه رو داشتیم با هم انجام میدادیم. برای آدم واقعا جوون میمونه وقتی این کارو میکنه. اینو من میتونم قول بدم 100%. و منم راستشو بخوای حالا این همه قور تو دلم هست، ولی من اگه برگردم عقب چیزی رو عوض نمیکنم. یعنی همیشه من نگاه میکنم و میگم آیا از جایی که الان هستی خوشحالی یا نه، و همیشه هستم تا یه جورایی. من یعنی یه شرایطی برای خودم همیشه فراهم میارم که خوشحال باشم و بعدش به این نتیجه میرسم که پس اگر از جایی که هستی خوشحالی، دونه دونه اتفاقات کوچیک یا بزرگی که در گذشته برات اتفاق افتاده باعث تا تو جایی باشی که چه بچه خوب که الان هستی. پس من واقعا نمیدونم چیزی رو عوض بکنم. من حتی خیلی هم فکر می‌کردم که اگرم حالا همه چی خیلی هم خوب پیش میرفت، اون وقت باعث میشد که من بمونم و بعد شاید اصلا حتی اون وقت بتر مود کمپانی جدید و الان با محسن نداشتم مثلا، من باب مثال. ببینی سوید واقعا یه طرز فکر کارآفرین، یه طرز فکر سازنده، چیزی که دوست داره خلق کنه فقط گذشته یاد میگیره و دقیقاً این من میگم من
I believe in you و اینکه I'm proud of you. خب به فارسی نمیدونم چجوری میشه گفت I'm proud of you. من به تو افتخار میکنم. خیلی زیاد سنگینه برای اینکه تک تک بچهای دیگه که این تجربه رو گذروندن که واقعا تبدیل به کارآفرینان شدید که هیچ وقت این راه رو دیگه کنار نمیذارید. من مطمئنم تا آخر عمر این سازندگی رو حالا تو هر زمینه‌ای که باشه خلق کردن رو ادامه خواهید داد و هر بار از بار دیگه آدم بیشتر یاد میگیره. من بعضی از صحبت‌های تو رو تو این دوران شنیدم، واقعا اون بلوغی که در فکر تو ایجاد شده اصلا نمیتونم قابل مقایسه کنم با سهیلی که 10 سال پیش من دیدم مثلا حدوداً تو ایران. مثلا باور کردنی نیست برای خودم. روشنگریایی که کردی توی همین پادکست ها، صحبتایی کردی با آدمای بسیار تاثیرگذار و چراغی که کمک کردی روشن بمونه، واقعا دمت گرم. این سهیل اون سهیل نیست و این سهیل که الان با هم صحبت میکنیم 10 سال دیگه ببین چی میشه. این تجربه است که اکیومیلیت میشه و آره. و این نکته جالبیه سعید که داریم، چون من مطمئنم الان با توجه به داستان سرطانی هم که داشتی، یه همچین تجربه‌ای هم خودت داشتی. من خودم شخصا همچنان توی این زندگی خیلی هنوز در حال پیدا کردن اصلا سهیل چیه، سهیل کیه، چی کار میکنه و اینی که این سهیل 10 سال پیش نیست و این باعث شده که من این پترنرم یاد بگیرم. پس سهیل 10 سال دیگه هم دیگه این سهیل نیست و پس من از خودم خیلی شناخت خاصی ندارم و من همش در حال خلق کردن یه سهیل جدید، یه سهیل جدید، یه سهیل جدیدم. یعنی من حتی دیگه در این حد که من حتی نمیگم من زرش بالا با مرغ دوست ندارم، چون این باعث میشه که به من یک تعریفی از سهیل بده. سهیل علوی کسی است که زرش بالا با مرغ دوست ندارد، کسی است که مثلا این فیلم را دوست ندارد و تعریفه باعث میشه که منو توی یه باکسی بکنه. ببخشید تو زرش بالا با مرغ دوست نداری؟ نه مثال زدم، به خدا دنبال یه غذا دیگه بودم نیومد تو ذهنم. چرا زرش بالا با مرغ دوست یه غذا ایرانی بگو که دوست نداری. واقعا نیست. من بادمجون و خالیشو دوست ندارم، ولی کشک بادمجون و قیمه بادمجون رو دوست دارم. آره اینا رو دوست دارم. قرش بادمجون اصلا چی؟ بادمجون اصلا اساس زندگی من خورش فسنجون رو دوست نداشتم، ولی حتی اونم الان دوست دارم. آفرین، منم خورش فسنجون دوست نداشتم ولی الان عاشقشم. بستگی داره، چون فرزانه میگه که تو باید خورش فسنجون ترکا رو بخوری چون که شیرین نیست. من غذا شیرین دوست ندارم، چون ترکا آذری‌ها غذاشون رو ترش و شیرین میکنن و اگر فسنجون آذری بخوری اونم دوست خواهی داشت. فکر کنم تغییری که سوال میکنین بیشتر در مورد چیزای دیگه است به جایی که تیست غذا عوض شه. یعنی کسی که نه داره کباب کوبیده، جوجه کباب، نمیدونم خورش بادمجون، قرمه سبزی، اینا از من عوض نمیشه. 10 سال دیگه من سهیل ببینم اینا رو دوست دارم. ولی سهیلی که تغییر میکنه، تحول میکنه، سهیلی که داره یاد میگیره. و میدونی سهیل، واقعا این مسئله یاد گرفتن این شاید بزرگترین عنصر این کارآفرینیه. یعنی ما زنده به آنیم که یاد بگیریم، زنده به آنیم که حرکت کنیم، زنده به آنیم که تجربه کنیم، اشتباه کنیم، یاد بگیریم. آدم یه اشتباه رو نباید دوبار بکنه. ولی منم مثل تو اگر برگردم 10 سال 12 سال پیش، اگر این سوال از من بکنی، من میگم منم هیچ چیزی رو متفاوت انجام نمیدادم. یعنی واقعا در سطح اون توان و انرژی و آگاهی که داشتم سعی کردم بهترین کار رو انجام بدم. اگر اشتباه می‌کردم، اگه من برگردونم اونجا با اون تجربه اون زمان، اگه با تجربه الان برگردونی یه سری چیزا رو میتونم تفسیر کنم. ولی اگر با تجربه همون موقع من برگردونی، من واقعا به قول معروف سعی کردم بهترین کاری که ممکنه رو انجام بدم. اگر اشتباهی کردیم به خاطر این بوده که بلد نبودیم، داشتیم یاد میگرفتیم. ترابو خودش استارتاپ بود و یه استارتاپ همیشه توی پروسه یاد گرفتن و پیوت کردن و
تطبیق دادن خودشه و سعی میکنه از این طریق رشدش رو حفظ کنه. ولی چه دورانی بود میگفتی که تو اومدی بیرون از ایران یه مدتی افسرده بودی، یعنی ناراحت بودی؟ افسرده نبودم، من تا حالا افسرده نشدم تو زندگیم، چون خیلی تو هایپر آدرنالینم بالاست همیشه اصلا من کلا. ولی فکر کنم توی یه اپیزود قبلی یه نفری که تو استرالیا میت کردم باهاش راجع به این موضوع صحبت کردم. اینا درد و دله ها، ولی بیشترش مال من این سمت بود که من احساس میکردم که میشد الان و یعنی کاری که الان دارم میکنم و یه مقداری پرقدرت تر داشتم انجام میدادم و هنوز یعنی مثلا اگر حالا ما راجع به اتفاق عجیب غریبی هم صحبت نمی کنیم، ولی مثلا اگر حتی من یه اگزیت منطقی تری داشتم، حتی اگر مثلا یه مقداری شرایط بهتر رقم میخورد، کاری که الان، یعنی من حرصم از گذشته نیست، حرصم از الانه که من همچنان الان دارم درجا میزنم. درجا هم نه، میتونستم تندتر برم، میتونستم گاز بدم، ولی دارم همچنان با سرعت 30-40 میرم که آره میشه صحبت کرد، فهمید زندگی همینجوری است، ولی خب تو دلم اینجوری که ای بابا میخواستم پا بزنم رو گاز برم دیگه. سرعت 40-50 نه، سرعت موجاست تو کانادا چنده؟ 55 هنوز؟ آره خب اینجا خیابوناش که واقعا ما هم رد میکنیم، چون واقعا با اینجا 50 سرعت موجاست 70. ام. یکی از تفاوته که یه بار من خب یادته که یعنی میدونی احتمالا من فوق لیسانس هم تو انگلیس گرفتم و رفتم برای IBM کار میکردم. بعد حقوق اول من میدونی چقدر بود وقتی شروع کردم تو IBM کار کردم؟ با 2 تا فوق لیسانس و لیسانس و نمیدونم فلان و اینا. اون موقع IBM مثل گوگل برای شما بود، شما نسل این دوران. 13500 پوند در سال، بعد از مالیات مثلا میشد 7500 8000 پوند. یه بار رفتم ایران با یکی بحث می‌کردم، یارو یکی بچه‌ها نه یارو با فوق لیسانس داشت راننده تاکسی میکرد. گفتمش برای چی داری این کارو میکنی تو که مثلا لیسانس و فوق لیسانس اینا داری؟ گفت درآمدش این بهتر از اینی که برام مهندسی کنم. این جریان مال دفعه اولی که من اومدم ایران 25 سال بعد از 25 سال. و من بهش اینو توضیح میدادم، میگفتم که آدم تجاربشو میسازه، درآمد پول در آوردن اینا خب لازمه برای زندگی، ولی اون تصمیمات رو اون نباید بگیری. آره من 13500 پوند میگرفتم در IBM به خاطر 2 تا فوق لیسانس داشتم و 35 ازش هم میدادم برای مالیات. ولی پولامو جمع کردم، یه ماشین تند خریده بودم و یه ماشین دست دوم سوم بود البته. بعد عاشق سرعت بودم، مثلا تو این جاده‌های باریک انگلیس با سرعتی میرفتم که 90 100 هیچ پلیس و اینا هم نبود. مثلا یکی دو بار 2-3 بار اینجوری دور خودم چرخیدم. صبح زود بود، مثلا جاده خیس بود. من با این دست فرمون و با این سرعت وقتی از IBM استفاده دادم اومدم آمریکا دوباره تو آپستیت نیویورک، اونجا شروع کردم اون استارتاپ اولم تو آمریکا زدم، پتلای تکنولوژی. و عادت داشتم که با سرعت خیلی بالایی برم. مثلا ماشین رو میدادی به من مثلا میدید رو 90 دارم میرم، 90 مایل، و اونجا مثلا تو آمریکا مثلا 55 اینا کیلومتر، نه در اونجا هنوز کیلومتر. بعد یه بار داشتم از سیراکیوس داشتم رفتم اتیکا، شبم بود، مثلا از سفر اومده بودم سیراکیوس، اول نزدیکترین شهر بود، مثلا فرودگاه بین‌المللی بزرگتر داشتم شب توی این کوچه ها خیابونای کانتری ساید آمریکا رانندگی میکردم بین این مزرعه ها اینا. بعد یه دفعه سرم بلند کردم، تو آینه نگاه کردم، دیدم شاید 10 تا ماشین پلیس داره دنبال من میاد، همه اینا دارن چراغ میزنن و من تنهایی مثلا وسط این جنگ، گفتم این جنگل و مزرعه اینو چهار کنم وایسم، اینا ممکنه چه بلای سر من بیارن و یا اینکه بعد سرعت ادامه بدم. خلاصه وایسادم و میدونی تو اونجا آمریکا نباید بیاد پایین، کانادا هم همینطوریه، نباید پیاده شدن باشه. پیاده نشدم و پلیسا اومدن با این اسلحه ها اینا، فکر کنم مثلا من یه چیز دارم از چیزی فرار میکنم، قاچاقچی دوزی چیه، حالا قیافه شرقی چیز
تصدیقونشو میدین مثلا سید سعید رحمانی خضری سید رو نداشت، سعید رحمانی خضری هم کافی. گفتش که چیکار داری میکنی با این سرندی؟ گفتم ببخشید من اصلا حواسم نبودم تو آمریکا رانندگی میکنم، فکر کنم من دارم تو انگلیس رانندگی کنم. اونجا سرعت مجاز مثلا 70-80 مایل در ساعته. یه جریمه، یه حکم بهم داد برای اینکه یه عالمه پوینت گرفتم و دیگه آدم بشم که با سرعت رانندگی نکنم، که البته ادامه دادم این کارو. ولی برای اون وکیلای قاضی اونجا نامه نوشتم که من چون از آمریکا اومدم و از انگلیس اومدم و سرعت مجاز اونجا اینطوری بوده، من اینجا رانندگی می‌کردم، لطفا ما رو ببخشید و تصدیق ما رو نگیرید، چون سرعت مثلا 80-90 که میری توی 55 تصدیق اصلا میگیرید. از بحث اصلی خارج شدیم، ولی یکی از تفاوت‌های مسئله همین سرعت است که تو میگی. سرعت 30-40 فکر کنم کمه، بعد دیگه 55 که رد کنی 65-70 بری. خب میگم من تنها قسمتی که یه مقداری توش غم دارم این بود که من الان میتونستم مرحله بعد باشم، یا آجر رو آجر، این احساس آجر رو آجر گذاشتنه، ما هی آجر رو میذاریم بغلش به جای که آجر رو بذاریم رو هم، هی من دارم یه آجر میذارم کنارش، هی دارم افقی هی دارم میسازم ولی بالا نمیره. ولی همه اینا به کنار، حالا راجع به اینا توی موضوع مختلف بهش میپردازیم. ولی بزرگترین چیزی که میخواستم ازت بپرسم این بود که الان وضعیت سلامتی چطوره سعید؟ چون ما میدونیم که حالا با توجه به ویدیوهای اخیری که ازت اومد داشتی با سرطان دست و پنجه نرم میکردی و کلن هم خب به هر حال ما حالا مثلا خودمون دیدیم یه سری تجربیاتی داریم که آدما وقتی با بیماری‌های این چنینی مواجه میشن واقعا یه چنج آف هارت و اصلا کلا یه دیدشون هم عوض میشه. یعنی وقتی یا انگار واقعا میفهمی که دیگه هیچی مهم نیست و واقعا یه سری صحبت جدید هم انجام میشه و حتی دونستنش هم مهم نیست. یعنی به یه نفر بیای بگی با یه نفری که این تجربه رو داشته باشه واقعا متفاوته. یعنی حتی از اون صحبت آخر استیو جابز هم که توی دانشگاه کرد که وقتی با مرگ حالا روبرو میشی، حالا من نمیدونم استیج سرطان شما تا چه اندازه بوده که دوستان اول راجعش صحبت بکنیم، ولی خب میتونم متوجه بشم که این چنج اف هارت بوده. اصلا سوال اولو شاید اینطوری مطرح بکنم که آیا این صحبت ها، آیا این شکست سکوت که حالا داشتیم که حالا بهش میپردازیم، این آیا برمیگرده به این تجربه سرطان؟ هم آره هم نه. خب ولی شاید بیشتر آره. اول از سوالت شروع کنم که حالم چطوره. الان من حالم خیلی بهتره و میتونی ببینید موهامم در اومده تقریبا. این کلاه رو من گذاشته بودم توی اون فیلم ها رو من همینجا گرفتم، اگر فیلم هایی که از من دیدین توی ماه نوامبر. البته قبلش کلاه رو بذارم یا نذارم سوید فیلم کنیم؟ ببین کلاه تو پادکست من خیلی کوله به نظر من و اون اسارکه سعید رحمانی خضریش هم خیلی باحاله. اینو اولا یکی از بچه‌ها اسم برام کادو گرفتم وقتی من مریض شدم، مثلا گل بفرستن اینا، من هیچی نمیخوام، گل و مول و اینا، یا کتاب بفرستین یا کلاه. اینو یکی از بچه‌ها فرستاد واسم و اسارکه رو زده بود روش و وقتی می‌خواستم اون فیلم‌ها رو بگیرم یه کلاه دیگه داشتم، رو بذار اونم برات میذارم ببین اونو چجوری شد. من الان یه کلکسیون کلاه دارم سهیل، ببین این کلاهه. نایس، قشنگ تغییر کاراکتر شخصیت، بریتیش شدی الان. خب آره این بریتیشه. بعد یه عده گفتن نه این خیلی چیزه سنتو میبره بالا. گفتم خب بدون کلاه میرم، گفتن کچل برق میزنه توی ویدیو، برای من این کلاه رو گذاشتم. من این کلاه مون دیگه، حالا نمیدونم کدومو تو هر کدوم تو ترجیح میدی. من میتونم توی این پادکست چندین کلاه مختلف بزنم و مسائل از زاویه‌های مختلف ببینم. این کلاه استارتاپی من، خب بذار از زاویه استارتاپی شروع کنیم. من اینو نگم دوست دارم موضوعشو که وقتی که خواستم از زاویه سرمایه‌گذار رو صحبت کنم این کلاه رو میزنم. عالی. و واقعا هم literally you are changing hats دیگه، literally واقعا دارین کلاتون رو عوض میکنین.
پس سعید الان ولی اوضاع سلامتت چطوره؟ یه آپدیت به ما از اوضاع وضع سلامتیت بهمون میدی؟ ببین دوستان جان، الان بهترم، به قول دکتر متخصصی که باش توی مدت وقت زیادی گذاشتم، زنم، همسرم و همراهم توی رمیشن هستن و از ژانویه به این ور قرار بوده خونه باشم و استراحت کنم. ببین وقتی که سرطان داری، اولا همه سرطان ها با هم متفاوته. خیلی ها هی پیشنهاد میدن، مثلا من یکی رو میشناسم سرطانش اینجوریه که سرطانش اونجوریه. ما خیلی سرطان های مختلفی داریم. سرطان من سرطان خون بود، نوع AML، و بعد از 4 دوره شیمی درمانی، درست آخرای دسامبر تموم شد این 4 دوره. توی 6 ماه خیلی فشرده من تونستم به نقطه‌ای برسم که میگن رمیشن، یعنی نقطه‌ای که اون 40-50% سرطانی که خون منو گرفته بود، 40-50% خون من سرطانی بود تو ماه آگوست، تابستون پارسال و دقیقا تابستون امسال ایران. و توی این 6-7 ماه تونستم با این پروسه غلبه کنم سرطان و الان توی رمیشن هستم و هر 3 ماه بعد تست بدم که این سرطانه برنگرده. و همین 2 روز پیش تست بایوپسی مغز استخوان دادن که نشون میده که جوابش 2-3 هفته دیگه میاد که آیا برگشته باشه یا بر نگشته. تا 2 سال بعد هر 3 ماه این تست رو بدم. در مورد این تست هم میخوام یه توضیح برات بدم، چون من تست دردناکیه و هر بار که این تست رو توی مدت کردم یاد یه خاطراتی میافتم. 6 بار تا این تست رو دادن و هر بار که این تست رو میدم در حقیقت بی‌حس میکنن، ولی بعد با یه حالت مته برن تو استخونت و اون مایعی که تو استخونه هست رو بکشن و حتی قسمت جامدش رو اینو بفرستن توی لب آزمایش بشه روش. تقریبا مثل حالت شکنجه میمونه، ولی با کمک داروهای بی‌حسی و چیزای دیگه. ببین سایل اینجوری بود، من سلامتی کامل داشتم تا فرض کن ماه جولای پارسال، جولای 2022، و حسابی هم فیت بودم، ورزش میکردم با انرژی خیلی بالا، داشتم کارهای جدید شروع میکردم و اصلا احساس مریضی یا چیز دیگه نداشتم. اتفاقا رفته بودم یه مسافرتی از لندن، رفته بودم پرتغال. اونجا داشتیم یه پروژه استارتاپی جدید شروع میکردیم توی حوزه لانجویتی، سلامتی، و یه حوزه جدید خیلی جالبی هم هست در رابطه با پیشرفت‌هایی که توی علم پزشکی داره میشه و علم تغذیه و ورزش و روح و روان و اینا، که بتونی یه بالانس ایجاد کنی که بدنت رو و فکرت رو جوان‌تر نگه داری یا حداقل سرعت پیر شدن رو کم کنی. این لانجویتی یه حوزه جدید. و من توی سفری کوتاه از لندن رفتم پرتغال. اتفاقا سفر به خاطر حالا شروع تو فرودگاه بود و عقب افتادن پروازها طولانی شد. نرسیدم پرتغال، 2-3 روز قرار بود اونجا باشم و وقتی رسیدم اونجا بعد از 1-2 روز یه هم حالت سرماخوردگی و حالت تب داشتم و یه مقدار گلوم گرفته بود، مثل حالتی که به هر حال یه فلو گرفتی یا آنفلانزا گرفتی یا سرماخوردگی. شروع پروژه هم یه نقطه بالایی رسیده بود. اونجا عملا می‌خواستیم یه مزرعه‌ای بخریم که اون مزرعه رو تبدیل کنیم به یه مرکز لانجویتی
و اون هم توافق کردیم و حتی اون آخرین روزهایی که من تو پرتغال بودم تو مزرعه بودیم و داشتیم واقعا اون دریم بعدی رو تصور میکردیم حالا اینجا رو چجوری میشه تبدیل کرد به یه مرکزی که علم پزشکی و کشاورزی و نیچر و انوایرمنت و همه این چیزا رو با هم دور هم جمع کنه برای اینکه به افراد کمک کنه آگاهیشون در رابطه با بدنشون سلامتیشون بالا بره و بتونن خودشون رو به این مسیر لانجویتی. هدف اول لانجویتی استارتاپ‌ها اینه که تو سرعت پیر شدن رو کم کنی و هدف بعدیش اینه که شاید بتونی حتی طول عمر آدم‌ها رو اضافه کنی بدون زیاد با دخالت‌های دارویی، بیشتر از طریق شناخت از بدن خودت. مثلا میتونی بیولوژیکال کلاک خودت رو تشخیص بدی و مثلا یک کسی که سنش مثلا شاید 50 شاید مثلا جگرش سنش 40 قلبش مثلا سنش 60 بعد بتونه اینا رو بالانس کنه و بعضی وقتا از طریق ورزش از طریق غذاست و از طریق ساپلمنت و حتی پیشرفت‌هایی که علم پزشکی شده که بتونه این کار انجام بده. از این سفر برگشتم سوئد به لندن ولی با تب و لرز 2-3 روز خونه بودم. بعد با اصرار همسرم که میدونی پزشکی رفتم A&E بیمارستان و آزمایش مثلا ایکس ری چست گرفتم، سینه گرفتن که شوشو اینا که مثلا شاید دوباره کووید گرفته باشی از این حرفا و هیچ کدوم اینا نبود ولی اتفاقا یه آزمایش خون کرد اون کسی که اونجا بود و اینقدر نتیجهش بدجور بود که به نظر میرسید که مثلا مال یک کس دیگه است، شاید اشتباه شده. دوباره فرداش رفتم روز دوشنبه بود، سه شنبه رفتم دوباره آزمایش خون دادیم و همینطوری بود. روز چهارشنبه دوباره همین ریزالت بود که گلوبولای سفید و قرمز اومده بود پایین و یه چیزی بهش میگن نیوتروفیل که نماد این آمادگی بدن در مبارزه با ویروس و ایناست و این به حد بسیار بسیار پایینی رسیده بود، زیر مثلا پوینت مثلا 2% که نرمالش باید مثلا 2 به بالا باشه. و روز پنجشنبه دیگه دوباره رفتم بیمارستان. یه متخصصی که اونجا بود که آشنا بود گفتش که به نظر میرسه، من نگاه کردم زیر میکروسکوپ، خونت یه انامالی داره، یه اشکالی داره و این همان روز جمعه آزمایش همین بیوپسی مغز و استخون دادم و جمعه عصر گفتن سرطان داری، سرطان خون و فکر کن سالمی روینتنی، هیچ مشکلی نداری، فکر کن این مسائل برای بقیه اتفاق میفته. بعد میری و میبینی که در عرض یک هفته بهت میگن که سرطان خون داری و اکیوت هم هست، یعنی در سطحی هست که باید سریعا وارد پروسه درمانی بشی. روز شنبهش دخترم و پسرام صحبت کردیم، من و فرزانه، بعد اینکه خودمون اندازه کافی قصه و گریه و اینا کردیم که چرا این اتفاق افتاده. بیشتر 24 ساعت طول نکشید. بعد شروع کردیم برای اینکه راه کار رو پیدا کنیم که مهمترین چیزی بود که آدم به فرزنداش بگه و به خواهر و برادر. و روز یک شنبه من رفتم مرکز درمان سرطان انگلیس که یکی از به هر حال شانسی که من داشتم اینجا بودم و یکی از بهترین مراکز درمان سرطان توی دنیاست و پروسه درمان شروع شد. ولی ببین این پروسه 2 هفته اولی که من اینو تجربه کردم، خیلی شاید 3 هفته اول، چون این هفته اول که این بود که از سالم بودن بهت میگن که سرطان داری و هنوز تا اون آخر لحظه آخر این امید داری که سرطان نباشه، میدونی داری فینگرز کراس، اینطوری نیست، من اوکی، ولی میگن که داری و باید با این واقعیت روبرو بشی. از همینجا این پروسه شروع میشه. اینجاست که این پروسه شروع میشه که با خودت میگی که اوکی من سرطان دارم، من چه کارهاییست که نکردم و چه کارهاییست که باید
در عرض اولویت بدم الان. خب اولش خیلی روشنه. اولین چیزایی که بهش اولویت میدی اینه که به خانوادت بگی و آرومشون کنی، بگی مسئله نیست. ولی تا نزدیک 3 هفته بعدش نمیدونستیم که این اصلا قابل درمان هست یا نه، چون پروسه‌ای که تستا انجام میشه اون بون مرو یا مغز استخوانی که گرفتن دفعه اول توی همون بیمارستان نزدیک خونمون اتفاق افتاد، این خودش 2-3 هفته طول میکشه که مولکولار استراکچرش رو در بیارن و وقتی که مولکولار استراکچر رو در میارن تشخیص میدن اون ژنتیکی که اون سرطان خاص تو داره از 3 نوعه، یا مثلا نوع خیلی وخیمه که درمان واقعا نداره باید باش بسازی، نوع متوسطی که باید بری تو پروسه بون مرو ترانسپلنت یعنی جانشین کردن خون و ایناست توی پروسه‌ای و بعد یک کسی پیدا کنی که بهت مچ کنه و این خودش پروسه خیلی سختیه این کار. یا اینکه پروسه‌ای هست که مثلا میتونی از طریق شیمی درمانی یا درمان‌های دیگه که الان هست اینو معالجه کنی. ولی تو این 3 هفته نمیدونی این جریان و به نظرم اون 3 هفته‌ای که تکونت میده و کاملا تغییرت میده همین 3 هفته است. سعید، من یه کتابی رو اخیراً خوندم، احتمال میدم خونده باشی، واسه همین یه مقداری تو این مایندست هستم. نه از کتاب قیطری تا اورنج کانتی حمیدرضا صدر رو خوندین؟ چون حمیدرضا صدرم سالهای آخرش داشت با سرطان دست و پنجه نرم میکرد و آخرای یعنی میدونست که داره دیگه میمیره و شروع کرد داکیومنت کردن. حالا از نگاه یک نفری که میدونه داره میمیره دنیا رو حالا چجوری میبینی؟ هر صبحی که خواب پا میشی چه تغییری کرده؟ این صبحونه‌ای که دارم میخورم دیگه این بار چه تغییری کرده؟ این شکلاتی که میذارم زیر دهنم دیگه چه طعمش چجوری عوض شده؟ این باری که دارم زنمو میبینم چه تغییری کرده؟ کتاب حال خوب کنی نیست ولی خیلی چشم باز کنه. یعنی برای منم که خوندم این سوالا خیلی زیاد برام مطرح شد که این کار بعدی که حالا میخوام بکنم آیا ارزششو داره یا نداره، این حرکت بعدی که میخوام بکنم استرسشو بخورم یا نخورم و واقعا هم عوض میشم. من حتی این اتفاق برای پدر خود منم وقتی اتفاق افتاد اونم خیلی یهویی بود. یعنی پدر منم در اوج سلامت فرداش نبود و من برای خودم داشتم و پدر منم یه کاراکتری داشت که منم ازش برس بردم، هرس. یعنی هرس فقط من میخورم، پدرم خیلی هرس میخورد و بعدش اینجوری بودم که چه فایده این همه هرس ها، چه فایده. و تجربه عجیبیه، شاید واقعا یکی از بزرگترین هدایاست. یعنی به نظرم هر کسی شاید نیاز داره این فرصت رو یه بار تجربه کنه، یعنی این چانس رو داشته باشه که با مکس دست و پنجه نرم بکنه و برگرده دوباره زندگی کنه. highly recommended. ولی به انگلیسی میگه highly recommended but don't wish it on anybody. ولی یعنی این که این صحبت کاملا درسته که شاید تا الان من بهت میگم این عجیب ترین و متحول کننده ترین تجربه‌ای که من تو زندگیم داشتمه و من یه مقدار کم تجربه ندارم، میدونی اینو. حالا از بچگی که چجوری بزرگ شدم و کجا بودم و چه تو آمریکا که بودم چه اروپا که بودم چه این دورانی که مثلا جای مختلف دنیا چین و غیره بودم و این 10-12 سال گذشته تو ایران. ولی این یکی کاملا سوی متفاوت بود. یکی و خیلی من سعی کردم اون اوایل که اصلا با کسی بچه‌ها نگم، ولی یکی از بچه‌های استارتاپی که فهمید و دمش گرم کانادام هست منو وصل کرد به یکی دیگه از بچه‌های استارتاپی به نام ایمان آقایی. می‌خواستم اسمش رو تو این پادکست بیارم چون ایمان برات کنم فرستادم صحبتش رو تو تدکس. صحبت تو تدکسش رو حتما پیشنهاد میکنم همه ببینن، خیلی جالبه، در مورد همین رویارویی با مرگه. ولی کاری که کرد که خیلی برای من تاثیر گذاشت این بود که چند ساعت همینجا که نشستم باش صحبت کردم قبل از اینکه درمانو شروع کنم، اصلا بدونم
این سرطان چیه و از اون موقع تا حالا باش صحبت نکردم. یعنی اولین باری که حالا میشنوه من چه تأثیری رو من گذاشتین پسر خوب، بچهای ایرانی که مثل خیلی های دیگه اینقدر تاثیرگذار هستن، اینقدر اهمیت میدن بدون که منو بشناسه ساعتها با من صحبت کرد. این بود که این تو پادکستش، توی میگم پادکست، توی تدکسش ایمان میگه که یه شرایطی هست که زندگی آدمو تغییر میده. سه تا کاندیشن داره که این اتفاق میفته. یکیش رویارویی با مرگه. خب ما یه سری هابیت‌ها داریم، یه سری کارا انجام میدیم که خیلی کارهای مثبتی نیست، همونجور که خودت الان میگفتی. یعنی یه سری کاراست که اصلا یه سری کاراست که مثلا سازنده نیست، یه سری کاراست که شاید مثلا اون مثالش اینه که ما یه عالمه وقت میذاریم تو سوشال نتورک، تلویزیون نگاه میکنیم، کارهای دیگه میکنیم که شاید اطلاق وقته، میدونی، ولی یه سری تصمیم‌های مهمی که باید تو زندگیمون بگیریم و نمیگیریم. یه رویارویی با مرگ، حالا چه سرطان باشه یا تصادف باشه یا چیز دیگه، یکی از اون شرایطی که این زندگی رو برای آدم تغییر میده و امکان اینا ایجاد میکنه که آدم اون تأسف هایی که تو زندگیش داره رو تو مدت بفهمه چیه، regrets، تأسف. و اگر که زنده بمونه از اون تخت رخت خواب یا تصادف یا بیماری، یه فرصتی برای تغییر داشته باشه. برای همین سوال، همین حرف به این کوچیکی، تمام مدت که من مریض بودم، من 2-3 ماه اول واقعا حالم خراب بود و انقدر حالم خراب شد که من نمی‌تونستم بیشتر از نیم ساعت، 1 ساعت مثلا با کسی ببینم یا حرف بزنم. یعنی همش تو رخت خواب بودم و سرمای مختلف بهم وصل بود. حالا برای تعریف میکنم چرا اگر بخوای بدونی. ولی هر روز صبح که بیدار میشدم میگفتم من چقدر خوششانسم که این بیماری رو گرفتم، چون که احساس میکردم این من ببین رویارویی با مرگ، ما از مرگ وحشت داریم. خب وحشت از مرگ شاید چیزی که بزرگترین تاثیر تو زندگی انسان داره. میدونی تفاوت انسان با بقیه حیوانات چیه؟ یه کتاب فلسفی میخوندم. اینی که میدونیم ما میمیریم. باریکلا. این کتابو یکی از دوستان مشترکمون فکر کنم به تو هم داده، تو هم خوندی و خیلی کتاب عالیه. یعنی تمام فلسفه‌های دنیا، تمام مذاهب دنیا، تمام صحبت‌های عمیق دنیا سر این هستش یه آرامشی برای انسان ایجاد کنه، چون انسان تنها حیوانی که میدونه میمیره. میدونی؟ حالا تو سن من سن تو بودن شد در مرگ فکر نمی‌کردم، الانم فکر نمی‌کردم تا موقعی که رفتم با این سرطان روبرو شدم. ولی واقعا یه بخشش خیلی زیاد پیچیده نیست. آدم اگر بمیره اصلا نباید از مرگ، ما تو ایران میگیم طرف وصیت‌نامه هم نمی‌نویسه، چون می‌ترسه در مورد وصیت‌نامه‌اش اگه بنویسه احساس می‌کنه که در مورد مرگ داره فکر می‌کنه. در مورد مرگ فکر کردن چیزی بدی نیست، ولی نه به صورت اینکه آدم بخواد منفی نگاه کنه یا ناامیدی براش ایجاد کنه. از این زاویه که اگه ما نباشیم، ما که نیستیم دیگه، بقیه‌اً که تحت تاثیر قرار میگیرن، دوستامون، آشناهامون، بچه‌هامون، همسرمون، همراهمون، پارتنرامون. درسته؟ پس مرگ زیاد وحشتناک نیست برای اون کسی که از اینجا میره. و همه ما الان وقتی به سن من میرسی، تفاوت من با تو اینه که البته من متاسفم که تو پدرتو از دست دادی. من پدرم 2 سال پیش فوت کرد، سن 98 سالگی. و کلا ما خفریا زیاد ساده جونمون رو نمیدیم بریم نه زیاد خفریا جون دوستن، ولی خدا بیامرزدش
خوب زندگی کرد و تا آخرین لحظه من چقدر شانس داشتم سویل، وقتی که پدرم داشت فوت میکرد کسی که کنارش بود تلفن رو گرفت و به من زنگ زد. من تو واتساپ دیدمش چون من نمیتونستم ایران باشم و دیدم چهرهشو و چشامون به چش هم افتاد. و تو هم امیدوارم همه این آرزو من این دارم که شانس رو نداشتم. متاسفم، یعنی میدونی، یعنی من این شانس رو داشتم و هیچ وقت اون صحنه از ذهنم نمیره. داستان شاید غم انگیز بشه توی پادکست ولی داستان غم انگیزی نیست. من چقدر خوشحال بودم که پدرم تا آخرین لحظه سالم بود، رو پای خودش بود و تونست اینا. سلامتی سوال یکی از بزرگترین چیزاست که آدم یاد میگیره، مهمترین چیزه. واقعا هیچ چیزی نمیتونه جای سلامتی رو بگیره، سلامتی فکر، سلامتی بدن. من واقعا برای سال نو برای تو همه بچه‌ها فقط سلامتی آرزو میکنم، چون وقتی سلامت باشی همه کاری که دوست داری میتونی بکنی. ولی ایمان آقایی به من چی گفت؟ گفت من پادکستش رو شاید هر روز نگاه میکردم، این تدکسش رو روزی یک بار. اونجا ایمان در مورد این صحبت میکنه که تو اگر با مرگ رو به رو بشی، دست و پنجه نرم کنی، بجنگی و تو اون لحظات اون چیزی که واقعا برات مهمه رو پیدا میکنی و اگه یه فرصت پیدا کنی که زندگی تو ادامه بدی میتونی اون تغییر رو ایجاد کنی. خب این خیلی مهمه. هم صحبت خودت میکنی که تو اون کتاب گفتی حمیدرضا صدر هست. درست. ببین توی همون تدکس ایمان در مورد این صحبت میکنه، در مورد یک کتاب دیگه صحبت میکنه که این کتاب هم حتما پیشنهاد میکنم بخون. 5 Regrets of Dying People، که یکی میاد مصاحبه میکنه با چند صد آدمایی که شاید تاثیرگذار بودن زندگی، نمیدونم واقعا تاثیرگذار بودن رو چجوری میشه تعریف کرد، ولی میاد با اینا سوال میکنه که وقتی دارن میمیرن چه ریگرت هایی دارن و 5 تای اول اینا همشون تبدیل میشه به 5 تای اول، یعنی 5 تایی که همه به صورت مشترک اکثریتشون احساس میکردن اون تأسفشون هست، ریگرتشون هست. این 5 تاست که من توی مدتی که بیمارستان بودم نزدیک 5-6 ماه تقریبا هر روز به اینا فکر میکردم. اولیش اینه که چجوری من اینا رو ترجمه میکنم، طبیعتا زندگی بکنم که به اون باور دارم، تا اینکه زندگی بکنم که از من انتظار دارم، زندگی که من دوست دارم بکنم، زندگی که سوهل دوست داره بکنه، نه زندگی که بقیه از من سعید رحمانی نمیدونم چی اکوسیستم، پدر مادر نمیدونم از این حرفای اکوسیستم بگن، یا من رحمانی به عنوان حتی پدر، من رحمانی به عنوان همسر، من رحمانی به عنوان فرزند، من رحمانی به عنوان رفیق، من رحمانی، من سعید به عنوان دوست تو. اون زندگی که من خودم باور دارم بکنم. و این دومیش، حالا من برمیگردم سر اولی چون جواب دادن این سال اصلا ساده نیست. دومیش اینه که کمتر کار میکردم، من این ریگرت هم داشتم. سومیش اینه که احساساتم را بیان میکردم بیشتر، من این ریگرت هم داشتم. همه کسایی با من کار کرده بودن خیلیاشون به هم دیگه میگفتن، یا کسایی که به من نزدیک بودن، خیلی خیلی نزدیک، همسرم، بچه‌هام، که من احساساتم رو بیان نمیکنم که سوهل من دوستت دارم، دلم برات تنگ شده بود، میدونی سوهل ازت دلخورم. چهارمیش اینه که با دوستات در تماس بمونی. با دوستان در تماس میمونم. من این ریگرت هم داشتم، همش کار، همش اون همون سرعت 40 50 60 70 که میخوای بری جلو، یا آدم عقب میمونه، وقت نمیکنی با اونا در تماس باشی. پنجمیش اینه که به خودت اجازه بدی زندگی خوشحالتری داشته باشی. این 5 تا 6 ماه تو فکر من دنبال جوابش بودم که من اگر فرصت زندگی کردن داشته باشم چجوری تغییر میدم زندگیمو، این فرصت رو برای اینکه این 5 تا کار رو جواب بدم. و سخت‌ترینشون
اولی بود و احتمالاً محسن ملایری که اومد بیمارستان من رو ببینه از کانادا اومد اونجا برای چند ساعت با هم تونستیم بشینیم و فقط بیرون بیمارستان اونم توی یه نیمکتی صحبت کنیم. واقعا عمیق بود این صحبت. شاید من هیچ وقت تو زندگی با محسن اینجوری صحبت نکرده بودم. من این صحبت این 5 تا مورد رو با همسرم کردم، با پسرم، 2 تا پسرم و دخترم و خواهرم و یکی 2 تا از بچهای دوستایی که خیلی خیلی به هم نزدیک بودن و اومدن اونجا و تونستیم همدیگه رو ببینیم. و جواب این سوالا سوید اون چیزی بود که تو میگی، یعنی اون شکست سکوت، برگشتن به اون سعید رحمانی بود که من میشناختم. سعید رحمانی که ترسی از چیزی نداره، هیچی برای پنهان کردن نداره، باور داره به شفافیت، به گفتمان، باور داره، عاشق اینه که بشینه توی پادکست سهیل علوی و کسای دیگه که سوال دارن سوالا رو جواب بده. سعید رحمانی که مستقله، فکرش مستقل بوده، از بچگی مستقل شده، وقتی 15 سالش بوده مستقل زندگی کرده. سعید رحمانی که عشقش خلاقیته و سعید رحمانی که تو این مدت مسئولیت اجتماعی رو فهمیده و فقط هیچ وقت تو زندگیش دنبال پول و پول و پول نبوده. این سکوت که من 4 سال نگه داشتم اینجا بود که شکستم. ولی چرا گفتم آره و نه؟ برای اینکه هر سال تو این 3 سال گذشته به یه نقطه‌ای رسیدم که می‌خواستم بشونم و جرئت نمی‌کردم بشونم. شاید صلاح نمی‌دونستم بشینم سکوتم. دفعه اول چی شد؟ دفعه اول سال 99 بود که فکر کنم سال 99 بود من کرونا گرفتم که تقریبا یه همچین احساس بود، ولی اصلا نزدیک به این نبود، چون من 2-3 ماه اون دفعه بیمارستان فقط یه هفته بودم، ولی نزدیک 2-3 ماه طول کشید که از کرونا برگردم. و دفعه بعدش وقتی بود که پدرم فوت کرد و این بار، یعنی هر دفعه که میبینی سوال من اومدم این سکوت رو بشکنم، یک نحوی به اون نزدیک شدن به اون داستان مرگ هست. چه شاید اون بیماری شدید کرونایی که گرفتم که من با مرگ نزدیک شدم، چون واقعا چند ماه اصلا نمیستم تکون بخورم، یعنی چند ماه طول کشید برگردم به سطح قبلی که بودن. چه وقتی مرگ پدرم رو تجربه کردم از راه دور و چه این بار، ولی این بار متفاوت بود. این بار واقعا با مرگ دست و پنجه نرم کردم، کشتی گرفتم و نتیجهش این بود که وقتی تو بیمارستان بودم من این ویدیوها رو ضبط کردم. وقتی که توی تخت اتاق بیمارستان بودم و پسرم اومد و با یک تلفن موبایل گرفت چیزایی که من میخواستم بگم و وقتی که انقدر حالم بد بود که وقتی 2-3 نفر اون ویدیو رو دیدن گفتم پخش نکن، چون احساس مظلوم نمایی میشه، یا اینکه میخوای مثلا ممکنه روی عدت که خیلی به نزدیکن تاثیر منفی بذاره چون تو رو تو این شرایط بگیرن. مثلا فکر کن 10-15 کیلو وزن کم کردی، مثل سفید، مثل روح شدی و توی بیمارستان هم هستی، دستگاه و اینا بهت وصله. یعنی پخش نکردم به خاطر بقیه، ولی این ویدیوهایی که پخش کردم بین شیمی درمانی 3 و 4 بود. چند روز مغزت از کار میفته شوید، یعنی اینجوری نیست تمام مدت بدن، مثلا فکر کن برای 1 ماه این داروها رو کردن، سم کردن تو بدن به صورت تدریجی میره پایین، جنگ میکنی، عفونت میگیری، سرومای مختلف با آنتیبیوتیک بهت میزنن، دواهای مختلف میزنن، خونت پایینه و خون بزنی، پلیتلیتت پایینه و پلاکت بزنی و اونا رو میزنی، حساسیت داری. تمام بدن من قرمز خون بود
نمیتونم تکون بخورم. 2 تا سرم مثلا دائم به من وصل بود برای چند ماه. و من تو اون شرایط من اصلا تلفنم رو نمیتونستم نگاه کنم، یعنی چشم نمیتونست ببینه. فرزانه جواب میداد مسیجا رو، پیغام میزد که سعید اوکی مثلا اینجوری الان شرایطش اینه. باور کن چشام رو نمیتونستم ببینم. و تو این مدت بود که دنیا تغییر کرد. 2 تا اتفاق بزرگ افتاد. یک، واقعا در دنیا مسئله قطبی بودن دنیا اتفاق قطبی شد، 2 قطبی شد دنیا تو همین سالی که گذشت، سال 2022 سر جنگ اوکراین. می‌دونی یه گزارش نگاه می‌کردم، مبلغی که آمریکا توی اون 1 سال، حتی کمتر از 1 سال، تو اوکراین هزینه جنگی داده، اندازه 10 سالی که تو افغانستان بوده. واو. یعنی چی سوهل؟ یعنی از نظر من جنگ جهانی سوم داره اتفاق میفته. جنگ جهانی سوم شاخ و دم نداره که، فقط اینه که شاید به بروغی رسیده جامعه جهانی که جنگ مثلا چیز اتمی استفاده نمیکنه. حالا شاید هم اکستریم من ببینم، آدم یکم اکستریم من ببینه. من توی ایران هم همین اتفاق افتاد. توی ایران توی 6 ماهی که من توی بیمارستان بودم، من اصلا هیچی نمی‌دونستم چه اتفاق افتاده. یکی اشتباه هم با هم قول داده بودن همه دوستا، بچه‌ها، فامیل، که هیچی به سعید نرسه. ولی یه دفعه یه مسیج اومد در مورد هشتگ مهسا امینی و اتفاقی که توی جامعه ما اتفاق افتاده بود و 2 قطبی پولاریزیشنی که تو جامعه اتفاق افتاد توی این 6 ماه. و وقتی که من فهمیدم، من دیگه شب و روز نداشتم. به خودم، به خانواده‌ام و همسرم قول داده بودم که کار نکنم، فکر نکنم، غیر از هیچ چیز، غیر از سلامتیم. ولی شب روزا وقتی اونا مثلا یا همسرم اونجا بود یا پسرم یا دخترم اونجا بودن، وقتی که بودم من فقط به سلامتیم فکر میکردم. شب تا صبح خوابم نمیبرد. با اینکه انواع اقسام دوا رو زدن، تمام بدنم داره از بین میره، خوابم نمیبرد. چرا؟ چون این نگران بودم و واقعا احساس میکردم که چه مشکلی بچه‌های استارتاپی تو ایران الان دارن، چجوری بین واقعا عدم شفافیت، عدم استقلال، عدم خلاقیت، عدم وجود مسئولیت اجتماعی بین آدم‌هایی که کاملا بی‌ارزشی رو ثابت کردن، چه افراطی داخل بودن چه افراطی اپوزیسیون بودن، چگونه تحت فشار قرار بودن بخشی از بهترین، سالمترین، شفافترین بخش جامعه ما، بچه‌هایی که من تک تک میشناختم و خود منو توی تخت مریضی بیماری هستی. سوال میدونی چی فکر میکنی؟ میکنی من چی کار کردم تو زندگیم؟ مثلا آیا مثلا همسر خوبی بودم، پدر خوبی بودم، دوست خوبی بودم؟ آیا تونستم، همون صحبتی که خودت میکنی، آیا تونستم روی زندگی تاثیر مثبت بذارم؟ و من لااقل احساس میکردم که من خیلی کارهایی که میخواستم تو زندگی بکنم و کرده بودم، میدونی؟ و خیلی کارهایی هم نکرده بودم. آره خیلی کار کرده بودم، با خانواده‌ام وقت نذاشته بودم، احساساتم رو به خیلی نگفته بودم، به پسرم نگفته بودم که دوستت دارم، به دخترم نگفته بودم که دوستت دارم، با دوستام در تماس نبودم. شاید میتونستم خیلی خوشحالتر زندگی کنم، ولی یه کار کرده بودم به اون زندگی که باور داشتم و که خلق کردن بود، ارزش ایجاد کردن بود و انجام داده بودم. ولی حتی اونو از بین داشتم میبردم. این درد داره. وقتی که توی تخت مرگ هستی مثلا میبینی چرا؟ چه منفعتی حاصل میشد؟ به کی منفعت میرسید؟ چرا؟ من این سوال خیلی سوال اساسی با هم بود، ولی مهمتر از چرا این بود که داره اتفاق میفته و چجوری ناحقی، دروغ پردازی، تهمت زدن، میدونی
فکر کن حالا خودت بذار جای من، سرطان خون داره تمام بدنتو میگیره، بهت میگم 50% بدنت خونت سرطانیه و داره به سرعت پخش میشه، ولی نه از بین ببری. چشم، من تمرکز میکنم روی این برای 6 ماه 1 سال، من فکر کنم این حقو داشتم. بعد میای میبینی سرطان دروغ، سرطان تهمت زنی، سرطان بیارزشی داره جامعه رو میگیره، نه فقط از رسانه‌های زرد بلکه از رسانه‌های سیاه، نه فقط از ایران اینترنشنال بلکه از شبنامه، نه تنها از شبنامه بلکه از وایس آف امریکا. سویل، چرا ما اینقدر دروغ پردازی رو دامن اجازه میدین دامن پیدا کنه؟ مگه ما نمیدونیم واقعیت چیه؟ آیا این وحشت از شفافیته، وحشت از صحبت کردنه، وحشت از استقلاله، وحشت از چیه؟ از چی میترسیم؟ سرطان خون، سرطان دروغ، سرطان امنیتی. سرطان امنیتیه. امنیت هر کشوری مسلمه مهمه، ولی سرطان امنیتی یعنی کسی که مغزشو سرطان امنیتی خورده و هیچ چیزی رو نمیتونه غیر از با عینک امنیتی ببینه. سوئیل، ماها خب نه جاسوس دول خارجی بودیم که این سرطان امنیتی که تو شبنامه میزد بیرون، از حمله به دفتر سراوا میزد بیرون، از گرفتن و زندان کردن میزد بیرون، و نه جاسوس نمیدونم جمهوری اسلامی هستیم یا حاکمیتی هستیم. هیچ کدوم نیستیم و میشه اینجور بود، میشه مستقل بود، میشه شفاف بود، میشه خلاق بود، میشه مثبت بود و ما پروفش هستیم. ما ثابت کردیم که میشه. اکثریت شرکت ها و بچه های استارتاپ ایران مستقلن، شفافن و خلاقن. 3 تا ارزش اصلی. نمونهش تویی. اگر تو وحشت داشتی از چیزی که صحبت نمی کردی. نه، به خاطر این نیست که میخوای معروف بشی، برای این هستش که دنبال حقیقت آدم، واقعیت رو دوست داره، نه دروغگویی رو. نمیترسه. ما نمیترسیم. ترس تمام ترس هایی که من داشتم که بسیاریش ترس این شخصی هم نبود، ترس رعایت کردن این که مبادا به فلان کس که تو ایرانه ضربه‌ای بخوره، مبادا به سهامداران سراوا بگن بالا چرشتون ابروه، مبادا به بچهای استارتاپی مشکلی پیش بیاد، مبادا این مبادا آن. نه، این مباداها فقط از طریق شفافیت میتونه اتفاق بیفته. گفتمان باز. سوال، میدونی ما چجوری شبنامه رو تبدیل کردیم به یک رسانه بی ارزش بی تاثیر؟ میدونی داستانشو؟ من راستشو بخواین شبنامه همون اوایلی بود که تقریبا سال اولی بود که شاید مثلا من اینو شروع کردم و من درک نکردم که ایمپکتش چقدر بود. یعنی من فقط میدونم که یک گروه تلگرامی اومده بود و شروع کرده بود به فرافکنی و فکر میکنم آرگومنت یک سری از آدم ها این بود که یک سری آدم از خارج از کشور اومدن و یک سری سرمایه‌گذار و پول خارجی هم دارن میارن اینجا و میخوان دیتاهای مردم ما رو بدزدن. جو امنیتی داده بودن بهش. شاید به قول آقای فرزین که داشتم باهاش صحبت میکردم تو پادکست میگفتش که شاید هم راست میگه اینا با لایف استایل های ما حال نمیکردن، اینا با این آفیس های. اینا کیان؟ اینا باید بیان با من و تو صحبت کنن. هر که لایف استایل من خوشش نمیاد میتونه من صحبت کنه. ببین میبخشید صحبت رو قطع کردم. ببین سوال جان،
شبنامه یک کانال تلگرافی معروف نبود. شبنامه یک مخرب بود، یک دیدگاه سیاه بود، یک دیدگاه امنیتی بود. یک سرطان هست این نوع دیدگاه در کشور ما و تا این سرطان از بین نره، نه استارتاپ ها میتونن راحت زندگی کنن، خلاق باشن و رشد کنن و نه ایران جلو میفته. همین دیدگاهی که جلوی رشد سرآوار رو گرفته، جلوی رشد سرمایه گذاران دیگر رو گرفته، جلوی رشد ورود سرمایه خارجی رو گرفته، جلوی رشد گسترش استارتاپ های ایرانی رو گرفته. این دیدگاه به نظر من دیدگاه امنیتیه. شاید اگر کسی خائن هست، کسی داره خیانت میکنه، اون کسی که این دیدگاه رو داره اشاره میده، نه من، نه تو، نه بقیه ما. تاثیرش میدونی رو زندگی من چی بود؟ از سال 94 93 94 هر روز که صبح پا میشی یک کسی بهت دروغ گفته، یه تهمت زده. من رهبر تغییر بودم. تغییر چیز خوبیه آقایون. تغییر، من کاتالیست چینج هستم. من افتخارم هستش که ما افتخارمون هست که کاتالیست تغییر هستیم. ما تا موقعی که زنده باشیم تغییر ایجاد خواهیم کرد. هر موقع من تغییر نکنم دیگه آب راکدی شدن که دیگه تمومه، باید بمیرم. استارتاپ ها تفاوتشون با نهادهای دولتی و خصولتی و حکومتی همینه. خلاقیت اقتصادی، نه اینکه بشینن برای رضای این و اون و اون تصمیم میگیرن 3 ساعت بشن حرف بزنن، مثلا کاری که میشه تو 3 دقیقه انجام داد. خلاقیت اقتصادی. سوئیل کار به جای رسیده بود. کار من هیچ وقت عضو این گروه نشدم، ولی بچهای دیگه نگاه میکردن من میفرستن. آره سعید رحمانی ناسا بوده، NSA بوده، National Security Agency، نمیدونم جاسوس MI6 بوده، جاسوس MI5 بوده. نمیدونم بابا ولمون کنین. چطور من 4 سال اینجا تو لندنم یک کدوم از این اینا نیومدن با ما صحبت کنن، این نمایندگان جاسوسی. همچین حرفا اینا مزخرفاته سوهر جان، اینا مزخرفاته. ما جاسوس دول خارجی نبودیم، ما محاربه با کسی نکردیم، ما مستقل هستیم و شفاف. هر کسی میخواد خارج از این میگه بیاد بگه، یه دونه مدرک رو کنن. 2 سال سهیل منو میبردن از سال حالا جریان میبردم صحبتم تموم کنم، میبردن برای بازجویی هر هفته، روزی هفته یه روز. من وقت من میدونی من چقدر یادت من وقت نداشتیم هم دیگه رو ببینیم، من وقت نداشتم کارم بکنم. یه جایی رسید که مثلا 90% 100% وقت ما سر این مسائل امنیتی از بین میرن. چقدر باید توضیح بدیم؟ ما کار خلافی نکرده بودیم و استارتاپ‌های کشورمون هم هیچ کار خلافی نکرده بودن، فقط هم اتفاقا بخش از اقتصادی رو درست کردن که جزو تنها بخش‌های مستقل اقتصاد کشور و هیچ اشکالی هم نداشته. تمام تکنولوژیشو خودش درست کرده، نه غربی نه شرقی. و الحمدلله به خاطر تحریما ما یه کد یه خط سافتور نتونستیم از جای بیاریم بیرون. هر چی درست کردیم خودمون درست کردیم، نکردیم. مهندسای بچهای ایرانی بدون تجربه شروع کردن، یاد گرفتن، خطا کردن، یاد گرفتن، کرش کرد. وقتی عید میشد سایت‌های ایران همه کرش می‌کردن. یلدا شب یلدا هر موقع مثلا 1000 نفر میشد، 2000 نفر، 3000 نفر می‌دیدی یادت که کرش می‌کرد سایت‌ها. یاد گرفتیم با هم به همین راحتی. ولی شبنامه تاثیرش رو زندگی من چی بود؟ شبنامه تو زندگی من این بود که من یادم نمیره یک از وقتی که همین گروه شبنامه‌ای خلاق مادن یه فیلم درست کردن، فیلم سینمایی، دوربین مخفی گذاشتن، رفتن از این و اون فیلم گرفتن، مصاحبه کردن، مصاحبه مخفی. آره نمیدونم سفیر سوئد رفته یه دونه استارتاپ دیده، پس اون استارتاپ سوئدیه، پس سوئد نمیدونم نماینده آمریکا تو سوئد یه دختر خانم ایرانی و تباره، پس اونا دارن از سوئد نفوذ میکنن به استارتاپ های ایران. تئوریای مزخرف توطئه، تئوریای دروغ.
بعد پوستر درست کردن. سوئل پوسترش هنوز هست، فیلمش هم هست. من فیلم رو نگاه نکردم راستش بخوای، در مورد ما که هنرپیشه‌اش بودیم، هنرپیشه اصلی. پوستر درست کردن، اسم سعید رحمانی رو نوشتن روی طرح صورت سیامک نمازی که هنوز زندان، 7 سال زندان. نمیدونم مصاحبهشو دیدی با کریستینا امانپور یا نه؟ برای چی زندانه؟ خدا میدونه. من داشتم فکر میکردم سعید که من اگر یه موقعیتی پیدا بکنم با یه نفری مثل سعید رحمانی بشینم صحبت بکنم، دیدی که مثلا میپرسن اگه یه ساعت میتونستی با یه نفر صحبت کنی با یکی صحبت میکردی. من داشتم فکر میکردم که چقدر حیفه که وقتی تو یه آدمی رو پیدا میکنی مثل سعید رحمانی و باش میخوای یه پادکست بذاری و میخوای راجع به موضوعات مختلف باهاش صحبت بکنی، قسمتی که الان از شما دیده میشه، تصویری که الان از شما مثلا هست، همون اون یکی کلاه هست. یا آدمی با پول پاشده اومده مثلا اینجا گذاشته رو استارتاپ ها، از این ور سکه ها رو میذاره این ور، از اون ور به این دستور میده، به اون دستور میده که اون تکون بده، این سهامو بدم به اون سهام. و قسمتی که دیده نمیشه این قسمتیه که پشت این آدم یه انجینیره، یه مهندسه، یه آنترپرنوره، یه آرکیتکته، یه فردی هست که اومده دیده یه نقشه طراحی کرده، استارتاپ ها رو چیده. و حتی من یادمه که ما موقعی که داشتیم اکوسیستم استارتاپی توی سراوا داشتیم نگاه می‌کردیم چه جوری این استارتاپ ها قراره یه ادد ولیو خیلی زیادی داشته باشن. یعنی اگر این دیجی کالاس و بعد اگر این مثلا الوپیکه و بعد اگر این ریحونه، چجوری این میتونه سیستم لاجستیک این یکی کمپانی باشه و بعد چجوری این میتونه از طریق این یکی همچین کارهایی رو انجام بده. درست. و من داشتم فکر میکردم که این ساید قضیه رو کی میبینه، این مهندسی ها رو کی میبینه، اینی که یه نفری میتونه بیاد و هم جرأتشو داره، هم ویژنشو داره، هم میشنشو داره، هم ابیلیتیشو داره که اینا رو همه رو انجام بده. و کسی اینو نمیبینه. یعنی من بعضی موقع یکی میاد میگن اینا که مثلا پولدار بودن، یعنی من اینطوری هم که واقعا حتی اگرم اون کارو کرده باشه، یعنی حتی اگر اون آدم بده، آدم حالا لحنامو نمیخوام الان توی پادکست استفاده کنم، اون آدم باشه، باز چجوری میتونی ایناشو نبینی؟ یعنی مثلا تو میای راجع به ایلان ماسک صحبت بکنی که مثلا ایلان ماسک یه آدم خیلی آدم ای بابا چقدر سختم مؤدب صحبت کنم، یا آدمیه که مثلا داره سعی میکنه که مثلا استاک توییتر رو بخره، بعد اینو بکنه، اونو از کمپانی بکنه بیرون، اینو بگیر. اینجوری نمیبینین اینا رو، که تو اینو داری به عنوان یه آدم آنترپرنور انجینیر میبینی که اتفاقا هم برای اینکه بتونه راه رو ببره جلو نیاز داره که اتفاقا فقط هم اون آدم نرد نباشه، نیاز داره اسکیل های دیگه هم داشته باشه و نیاز داره که قدرت رهبری داشته باشه. و دلم واقعا سعید سوخت که من اگه بخوام بشینم الان با سعید صحبت بکنم، سعید رو پیدا کنم، میخوام بشینم باش راجع به پروداکت صحبت کنم، میخوام بشینم باش راجع به اکوسیستم صحبت کنم، میخوام ببینم چطوری باید این سیستما و این نودا رو کنار هم آدم بچینه تا عدد ولیو ایجاد بکنه. دوست دارم راجع به تجربیات برنامه‌نویسی و ستاپ کردن کمپانی و چجوری کمپانی و بعد باید بشینیم راجع به این که اینها جمهوری اسلامی هستن، اینها از اینا خائن هستن، اینا. و دل آدم میسوزه واقعا. یعنی من اینطوری بودم که ای خدا واقعا که چرا ما توی کشوری دیگه آیا میان، حالا هستا به ایلان ماسک هم اتکر هم میکنن ولی باز ساید قضیه یه ساید دیگه است، یه جور دیگه است، یه چیز دیگه است و آدم دلش میسوزه. ببین سوئل، ما آره میتونه دلمون بسوزه، میتونیم همین موضوع رو تبدیل بکنیم به یه فرصت دیگه برای ساختن و یاد گرفتن. من فکر کنم صحبت من و تو و بقیه اکوسیستم کارآفرینی، اصلا کل اقتصاد بخش خصوصی ایران، میدونی تو این پادکست امروز تموم نمیشه و به زودی اینجا تاریک میشه و ما مجبور میشیم اینو پارت 2 پارت 2 پارت 3 پارت 4 ببین تمام سال آینده 1402 ادامه بدیم شاید. میدونی چرا؟ چون بحث‌های سازنده رو امروز بهش نمیرسیم. امروز من میخوام بهت بگم من چرا سکوتمو شکوندم و این صحبت رو من با هیچکی نکرده بودم. برای پادکست شماره 100 توه
بعد اگرم شماره 100 مشتی نرسید هست. بعد فست فورورد کنی. من شماره 100 رو میخواستم. یکی از بچهای دیگه استارتاپی ایران که اینجاست لندنه به من گفته بود تو میری با سوئد صحبت کنی؟ گفتم آره. میدونم ما دیگه سال پیش من یه موقعی میرم گفت من کمکاری من بود این چند تا اپیزود سریع‌تر زده بودم الان 100 بودیم. من پارسال باهات صحبت نمی‌کردم چون من هنوز سکوتمو نشنیده بودم. ولی الان دیگه شکستم دیگه. میدونیم که من زیاد حرف میزنم، برای همین دیگه باهات صحبت خواهم کرد. یه سوال ازت بپرسم. وقتی که این بحث شکست سکوت شد، این هشتگ اومد و اومدن گفتن سعید رحمانی سکوت شکست، یه سوالی که من دیدم داره میچرخه این بود که مگر سعید رحمانی سکوت کرده بود؟ یعنی این تفکرم بود که مگر برگردم به سعید رحمانی سکوت کرده بودی، پس واقعا یه سری حرفا رو می‌خواستی بزنی ولی ترجیح دادی توی بازی زمانی نزنی. آقا من 4 سال از کشور اومدم 3 سال و نیم بیرون و یه عالمه حرف و سوال و اینا ما هیچی نگفتیم، جواب ندادیم. چطور میگه سکوت نکرده بود؟ سکوت خفقان‌آوری بود. من توی این مدت فقط اجبار بود یا درخواست خودت یا خواسته خودت؟ البته اینطوری که داری میگی خب خواسته خودت بوده که از کسی نمیترسیدی که نخوای حرف نزنی. سوال خوبیه. سوال خوبی میکنی سوهیل. اول من الان بهت میگم چی بود. ببین آدم بعضی وقتا اجبار رو در درون خودش ایجاد میکنه. من به میتونم توضیح بدم که چی شد که من در نگشتم و سکوت کردم. خب ولی جواب سال اولش رو دادم که چرا سکوتم رو شکوندم. یعنی این جریان سرطان و رو به رو شدن با مرگ برای من تمام یه زندگی جدید رو شروع کرد، یه آغاز جدید. ولی میدونی چیه؟ آغاز جدیدی نیست از چیزایی که من نیستم ها. اون چیزایی که بودم رو دوباره پیدا کردم و اصلاشو پیدا کردم. اون چیزایی که اصله، نه اون چیزایی که فرعه، نه اون چیزایی که منو جلومو گرفته بود که حرف نزنم. این سوال اینجوری شد. از شبنامه شروع شد و یه سوال من از تو کردم. گفتم میدونی چجوری ما با شبنامه دست و پنجه نرم کردیم؟ ما وقتی که جذب سرمایه خارجی کردیم، راستش سال 8 بهمن 1394 بود، 28 ژانویه 2016 ما جذب سرمایه اصلی خارجی کردیم. از اون که سال 93 یه سرمایه کوچیکی از پامرگنت جذب کردیم از تیم سوئدی. سرمایه گذار اصلیمون ما آخر سال 94 بود، یعنی سال 95 96 97 بود که ما جذب سرمایه خارجی کردیم که 250 میلیون دلار در کل بود. توی دفعه اولش 8 بهمن 94 168 میلیون یورو، دفعه بعدی 16 مرداد 97 38 میلیون یورو، کلاً نزدیک 250 میلیون دلار. وقتی که این جذب سرمایه خارجی کردیم و این اومد جزء افتخارات، درست بعد از برجام هم بود، یه هفته بعد از برجام، بعد از 1 سال مذاکرات با 4 سرمایه گذار خارجی. اگه بخوای بیشتر در موردش بدونی در موردشون صحبت میکنی. اولین بار که این جذب سرمایه تو ایران صداش پیچید، یه گزارشی از دولت روحانی اومد بیرون که 100 میلیون دلار جذب سرمایه شد تو دیجیکالا. چون ما این جذب سرمایه رو قانونی انجام داده بود طبق قوانین اروپا، طبق قوانین ایران و مجوز سرمایه گذار خارجی گرفته بودیم فیپا و بعد اطلاعاتو بدید سرمایه گذارت کیه، کجا سرمایه گذاری کردی و این اصل سرمایه‌ای که از خارج اومده رو پروتکت میکنه. یکی از چیزایی که تو خیلی کشورها مثل ایران هست که سرمایه خارجی وقتی میاد باید پروتکت کنی، وگرنه چون نمیتونی سرمایه برگرده بیرون، مشکل ممکنه روبرو بشه. برنامه این کاری کردیم، این خبر اومد بیرون. شبنامه به اوج خودش رسید. دیگه ما شدیم دیگه رهبر تغییر، چون جذب سرمایه داخلی کرده بودیم برای شروع سراغا. دیگه هیچی تغییر فرهنگ و نمیدونم استارتاپی و اینا هیچی، جذب سرمایه خارجی هم کردیم. اونم که یه شرکت خصوصی
بدون هیچ رابطه، بدون هیچ وابستگی، بدون که یک سهم به کسی بده، از حاکمیت و رژیم و دولت و از این حرفا. اوج شبنامه میدونی برای من شخصا چی بود؟ اعصاب خراب کردن، ناراحتی فکری، شبا خوب نخوابیدن. اینکه میادن به من میگفتن حکم بازداشت تو صادر شده. اما اگه حکم بازداشت صادر شده بیان بگیرن ببرن، چرا تهدید میکنن؟ چجوری این تهدید اتفاق افتاد؟ ادامه پیدا کرد. سال 95 به اوجش رسید. ما هم سال 95 سال زدیم به سیمام خط. رفتیم اولین شب یلدای کارآفرینی برگزار شد. اگه یاد باشه من رفتم تو پنل. ازم پرسیدن چرا این شبنامه اینقدر به شما دروغ میگه؟ یا اگر شما جواب نمیدید پس شاید درسته. شما آیا جاسوس خارجی هستی، نمیدونم کشورهای خارجی هستی، یا اینکه اومدی نمیدونم فرهنگ و اقتصاد ایران رو کنترل کنی، یا نمیدونم. یادته توی پنل شب یلدا، شب دلگرمی و دور هم بودن بچهای استارتاپی بود. چند هزار نفر آدم اومد شب. و من اون دفعه دل زدم به دریا، گفتم آقا ما خطایی نکردیم. سکوت ما به معنی رضا نیست، به معنی مجرم بودن نیست، به معنی بلوغه، به معنی احترامه، به معنی با ارزش بودنه. و من یه مثال زدم، گفتم من داشتم تو راه می آمدم تو ماشین، دخترم تو ماشین بود، همسر من بود، یکی پیچید جلوی من، خلاف اون کرد، نزدیک بود بزنیم بهش. من محکم ترمز کردم، طرف شروع کرد فوش بد و بیرا داد به من. پنجرم پایین بود. من چند تا راه داشتم، یکی این که منم برمی داشتم بهش فوش بد و بیرا میدادم. یه لحظه فکر کردم مثلا از ماشین بیام پایین بگیرم باش کتککاری کنم. یه آپشن دیگه هم بود که پنجره بدم بالا که دخترم نشنوه، صدای موزیک رو ببرم بالا، رادیو رو بلند کنم. من تا حالا ما این کار کردیم، سعی کردیم پنجره رو بکشیم بالا، صدای رادیو رو ببریم بالا، کار خودمون رو انجام بدیم. ولی نه، نمیشه. بعضی وقتا شفافیت به معنی این هستش که باید گفتمان عمومی ایجاد کرد. واقعا تنها راشینه. و گفتمان دفعه اولی که ما این گفتمان شروع کردیم تو شب یلدا بود، تو همون مصاحبه. ولی نتیجه چی بود؟ سال 96 دوباره شروع کردن این تریپل آی سی، دفتر مجازی کاغذی است و پارچه‌ای است و نمیدونم پولشویی میکنه. بابا به خدا، به پیر، به پیغمبر، ما رفتیم 4 تا سرمایه‌گذار مجرب بهترینای اروپا رو 1 سال مذاکره کردیم، راضی کردیم بیان تو ایران تو بخش استارتاپی اقتصاد اجرا سرمایه‌گذاری کنن. هنوز هم سهام دارن، علیرغم تمام فشار، علیرغم همه تورم ها، علیرغم تمام دیوالویشن کارنسی تو ایران شده، از بین رفتن ارزش. میدونی چقدر تجربه، تو خودت اینا رو دیدی. اومده بودن دفتر تو، من نمیدونم چرا همه خاموش بودن. اومده بودن ایران، هر سالی 2-3 بار می اومدن ایران، 3-4 بار برای گزارش‌های پیشرفت کار. یادته؟ درسته. و این سوالی که داری میپرسین چرا بقیه حرف نمیزنن، سوال خیلی درست و مناسبی هم هست. چرا بقیه حرف نمیزنن؟ من فکر میکنم که چون زیادیم، یعنی اتفاقا انقدی صدای طرف مقابل بالاست که باعث شده که بقیه بچه ها حرف نزنن. حالا بحث زیادی هم هست دیگه، هم از حس و حالش خارجه برای خیلی‌ها که وارد دوره حاشیه‌ای گذشته بشن، و هم این که حرفا رو کسی انگار دیگه باور نمیکنه و هم صدا نبودن هم هست. آره، ما همه اینایی که میگی درسته، ولی یه بخشش هم میدونی چیه سهیل؟ این ترس از وحشت از این که بیای وسط این معرکه. من تو همین مدت فکر کردم من بیام میای بگی که آقا ما مستقلیم، طرف اپوزیسیون افراطی میاد میگه که چی مستقل؟ مگه میشه دیجی کالا دیدی که در ایران مستقل باشه، مثلا شرکتی اینقدر بشه و سهام به حاکمیت نداده باشه؟ حتما داده. شما دارین دروغ میگین و شما طرفدار جمهوری اسلامی هستی و حاکمیت وابسته به حاکمیت.
از اون طرف میاد میگه آقا ما مستقلیم، داده ها رو میخوایم حفظ کنیم، نمیخوایم کسی داده های کاربرای پلتفرم باید حفظ بشه توسط کارآفرینا، توسط ما، نه به هیچ کس نباید دسترسی داشته باشه. تو میدونی من هیچ وقت شخصا دسترسی نداشتم به داده های کاربرای دیجی کالا، کافه بازار، لیوار، علی بابا، تقریبا هیچ کدوم، حتی یک بار روی پنلش نرفتم. باورت میشه؟ چون من لازم ندارم بدونم. بچه‌هایی که اونجا هستن دارن کار میکنن، دارن کارشون رو انجام میدن و این داده رو دارن حفظ میکنن. و میگه این کار ما کردیم. میگه آها شما اینا وابستن طرف اپوزیسیونن. همین جریانی که تو این کردم ویدیوهای من گذاشتم. وایس آف امریکا میگه اینها، ببین طرف آمریکا سهیل 45 طبقه وجود داره برای رجیستریشن یه برند. خب اینا سطح جهانی همه میدونن. برندو که ثبت میکنی، اگر برندهای بزرگ باشن، تمام رستای کالاهای مختلف که به صورت جهانی تنظیم شده ثبت میکنن. 45 رستم هست. طرف رفته یه رستشو برداشته، مثلا از لوله نمیدونم گاری هست تا موتورسیکلت یا ماشین یا فرمون یا نمیدونم گاری حمل شلنگ آتش نشانی، آتش فشانی، و یه رستش رسته 13 میگه که برند مثلا برای مثلا فشفشه و چیزای آتش بازی و سلاح و گلوله و موشک بالستیکه. مثلا این رسته که برند تو ثبت میکنی، میخوای یه دفعه کسی نره وسایل آتش فشانی، آتش بازی چهارشنبه سوری بفروشه به اسم دیجی کالا. تمام دنیا این کارو میکنن. اون رستن که تو نمیتونی بگی من موشک‌های بالستیکش رو انجام نمیدم، فقط وسایل آتش بازیش انجام. و هم داره این رو به عنوان مدرک میگه که اینها دارن اسلحه و سلاح اینا میفروشن به سپاه برای سرکوب جنبش آزادی. ببین سعید، مثلا یه همچین نکته‌ای رو من نه ببین سوهل، این تو آمریکا داره پخش میشه. این وایس کاملا متوجه. امریکاست. دولت آمریکا و واشنگتن داره پولشون میده. اون کسی که داره این حرفو میزنه من نمیدونم، تحصیلات دیپلم حتما داره، تحصیلات لیسانس احتمالاً داره، و اون وقت میاد یه همچین حرفی میزنه. لااقل بره یه مثلا این مدرکی بیاره، یه چیزی بیاره که مثلا بشه اتکا کرد. خب شاید هم بازی رو بلدن سعید، شاید هم مثلا منبع مثال بازی میدیا رو بلدن. منبع مثال بازی میدیا دروغگویی نیست. با میدیای ارزش داره که زرد نیست، میدیای ارزش داره که مستقله، کانالی ارزش داره، پادکستی ارزش داره، حرفی ارزش داره که واقعیته. نه ولی من یه سوال ازت میخوام بپرسم. من منبع مثال وقتی اون خبر مثلا از سمت وی او ای اومد که نگاه کنید دیجی کالا اینا رو ثبت کرده، میتونم بذارمش به حساب این که یه مقداری از بیسوادی هم هست. چرا؟ چون من موقعی که خودم ریحون رو ثبت کردم ایران، دیدم این فرم رو باید پر بکنیم. یعنی شاید اگر من همین ثبت رو نمی‌کردم، منم اینجوریام که واسه چی اینا مواد جنگی باید ثبت کنم، ولی من چون خودم ریحون رو ثبت کردم برای سفارش نان غذا، همه اینا رو ما ثبت کردیم به اسم ریحون. پس این یه جا یعنی آدمایی که من انتظار دارم بچه‌ای که میدونن بیان بگن، یعنی بچه‌ای که شما که شرکتتون رو ثبت کردین حداقل اینو بیاین بریم بگین. ولی یه قسمتی از سعید مثلا در حکومتی بودن یا اینی که آیا سهامی از دیجی کالا به حاکمیت داده شده باشه، بیا بپذیریم برای بعضیا سخت درکش یا سخت واقعیتش. حالا درسته ممکنه بره به این که بیا مدرک رو بکنه، کاملا درسته، ولی خود جامعه ما جا انداخته که نمیشه تو ایران بزرگ شد اگر با حکومت. من خودم سوال در تایید حرف تو اینو میگم. من خودم میشستم مثلا توی تاکسی توی ایران، خب طرف میگفت صحبت راننده تاکسی بهترین نماد طرز فکر کلی و شایعات و همه اخبارو من از تاکسی راننده تاکسی میگیری یا از سلمونیت. من میرفتم برای خلیل آقا سلمونی هر ماه توی خلیل آقا، یادش بخیر، خیلی دوستش دارم، پیرمردی جوانیست که هم سرمایه من بود، هم پزشک من بود، هم مرکز اخبار.
یعنی تحلیل خبری، همون یه ساعت نیم ساعتی که باش میشستیم بهترین چیزا رو من یاد میگرفتم. چند بارم چیزای پزشکی واسه من حل کرد و خیلی آقا بهش ارادت داره اگر شنید. بهش میگفتم من کتاب بنویسی، چون توی هتل استقلال کار میکرد، پایین یه سرمایه کوچولو داشت از زمان که اونجا هتل استقلال چیز بود، هیلتون اینترنشنال بود. فکر کنم موقع کیا میامدن و حالا کیا میامدن و خلاصه همه رو دیده بود. ببین بارها شده بود من تو تاکسی میشستم و راننده تاکسی به یکی دیگه میگفت آره بابا این دیجی کالام که مال سپاهه، نمیدونم اشتفا مال سپاهه، همش مال سپاهه. و این جواب این سوالو دادن، من اگه نگاه کنیم اولین شکست سکوتم در مورد این موضوع بود که همه دارن این سوال میکنن. اونا که تو ایران میگن که یا میگن موفق شده مثلا حتما مال سپاهه، یا اینکه میگن حتما چی وصل به دول خارجی و سرمایه نمیدونم آمریکایی و اسرائیلی و فلان از این چیزا. از بیرون هم که نگاه میکنن میگن که اینا حتما وصلن به چیز حاکمیت. اولا که من نمیدونم حاکمیت تعریفش چیه، این یه بحث رو بذار پارک کن توی پادکست های آینده در مورد اینکه حاکمیت و رژیم و سپاه و اینا چی هن و کجا و چجوری کار میکنن میتونیم صحبت کنیم. ولی همین این عوام و فکری که تو فکر عوام هست، مسئله ویدیو اول من بود که بابا ما اومدیم ایران دیدیم یه سری بچه‌ها هستن جوانان بدون هیچ تجربه‌ای، مثلا دهه 60 بچه‌های دهه 60 هم هستن، اینا اومدن یه استارتاپی درست کردن، استارتاپشون کوچیکه ولی قبل از اینکه ما بیایم داشتن کار می‌کردن. همین دیجیکالان سال 85 تا 91 سالی 160% رشد کرده بود. واقعیته بچه‌های سبا بودن، آپارات، الان فیلما، بچه‌های چاره بودن، بچه‌های ایستگاه بودن اگه یادتون باشه، خیلی بودن استارتاپ‌های اون دور زمان. و این تفاوتی که تو میتونی بفهمی بین شرکتی استارتاپیه، این که دولتی یا حکومتیه یا خصوصی هرچیه، اینی که بگرد ببین کارآفرینشو پیدا میکنی یا نه. و اگر کارآفرین رو پیدا کردی برو ببین، باهاش صحبت کن، یه رو وقت بذار، متوجه میشی چه تیپیه. کاملا بهت میگم. تو اگه تو حمید و سعید محمدی رو دیدی، تو حسام آرماندهی رو دیدی، بچه نمیدونم اشکان آرماندهی رو دیدی، تو یاد اون جلساتی داشتیم در مورد نمیدونم سینرژی یا با هم همدلی با هم کار کردن، اینا یادته که اینا تبادل نظرهایی که میشد. تو نازنین دانشور رو دیدی، تو شایان شلیله رو دیدی، تو هادی فرنود رو دیدی، تو صدها الان دهها صدها کارآفرین ایرانی دیگر دیدی، بچه‌ای که عین کارآفرین کشور دیگه اومدن استارتاپشون از ابتدا شروع کردن. وقتی هم که شروع کردیم سالهای 90 91 که شروع نکردیم، داشتیم رشد میرفتیم به طرف رشد، واقعا اون موقع شرایط چجوری بود؟ شرایط خیلی ساده بود، هیچ کس جدی نمیگرفت این کارو. اومدن یه وبسایت زدن، دو تا بچه‌ها جوونه، هیچ احساسی نبود توی سرمایه گذاری کنه. وقتی ما تو دیجیکالا سرمایه گذاری کردیم، جذب سرمایه اولیه خود سراوا که سال مثلا 91 بود، 1 سال طول کشید من دونستم سوال از 8 تا 9 تا سرمایه گذار خودم جذب سرمایه کنم. اون حرفی هم که میزنن من مثلا دنبال سرمایه گذار، من نه ویسی بودم نه سرمایه گذار، من عاشق کارآفرینی بودم، انترپرنورشیپ. بچهای کارآفرین رو دیدم، نسپرس می‌خواست بیاد سرمایه گذاری کنه، من تو نسپرس بودم، نسپرس به خاطر تحریما نتونست. با اینکه این کانسیومر تکنولوژی حتی اون موقع تحریم نبود، مسئله رپیوتیشنال ریسک و فشارهای بانک‌های آمریکایی بود، ولی اون موقع زمان احمدی نژاد بود که من اومدم نسپرس می‌خواستم بزنم و اوج تحریم‌ها بود. تمام دنیا ایران تحریم کرده بودن، از غرب تا شرق، از چین تا آمریکا اگه یاد باشه، همه ایران رو تحریم کردن و واقعا امکان سرمایه‌گذاری خارجی نبود. ما سرآغاز جذب سرمایه کردیم 25 میلیارد تومان از سرمایه‌گذاران داخلی.
هر کی من باهاش صحبت میکردم میگفت نه من توی سرمایه‌گذاری نمیکنم. به من میگفتن اگه تو خودت بخوای شرکت بزنی کار کنی ما سرمایه‌گذاری میکنیم، ولی میخوای بریم مثلا تو سرمایه‌گذاری کنی روی نمیدونم این دو تا جوانه که مثلا از یک خانواده زحمت کش 11 نفره میان. حمید سعید میدونستی همه خواهر برادرشون موفق در زن، ولی میخوای بریم سرمایه‌گذاری کنی اینا ول میکنه میره. از کجا میدی تقلب نمیکنه دزدی نمیکنه؟ سهیل اینجوری شروع شد. تو اینجوری شروع شد و وقتی که مثلا ما 2-3 تا سرمایه‌گذاری کردیم دیجیکالا کافه بازار فلان اینا، این سرمایه‌گذاری من هر چی داشتم این خونه‌ای که الان توش نشستم مال قبل ایرانه. من از ایران هیچ برگشتی نداشتم. تمام سرمایه هرچند خودم داشتم کارم تو نسبس ول کردم، حقوق پاداش و شعری که من اونجا داشتم توی 10 سالی که تو ایران کار کردم نمی‌دونستم به دست بیارم. ولی عشق و علاقه کارآفرینیه. دوست داشتم این کار بکنم. وقتی نسبس گفت نه من عاشق بچه‌ها شده بودم. گفتم حالا کی از اینا حمایت میکنه؟ کی بهشون میتونه منتقل تجربه انتقال بده؟ کی میتونه بهشون اون یکم اون پشتشون وایسه بگید برین نترسین؟ اون صحبتی که بود که جشن وب موبایل کردم، همون کیمیاگر. شما کارآفرینان آینده ایرانی، شما جف بزوسی نمیدونم استیو جابز ایران میشین. نه نریم خارجی پسند باشیم، دوست عاشق خارجی آمریکایی‌ها و اروپایی‌ها نمیدونم چینی‌ها اینا، حالا چینی‌ها هم دارن بشیم، ایرانی‌ها میتونن این کارو بکنن. اینجوری شروع شد، زیر رادار بودیم، بعد تونستیم 25 میلیارد تومان همه سرمایه داشتیم. در کل 10 میلیون دلار هم نمیشد با دیوالویشن کارنسی. 1000 تومان شد 4000 تومان اون موقع، حالا شده 40000 تومان. عجب. سعید ببین مثلا خیلی ها الان شاید احتمال یا انتظار این قضیه رو دارن که مثلا من سوالای چالشی بپرسم و اون قسمت هایی که وجود داره بپرسم. حالا شماره اولش اینه که اصلا من ژورنالیست نیستم، این پادکست خبری نیست، این یه صحبت دوستانه است که من دارم با رفیقام و آدمای دور و برم انجام میدم و میخوام حالا مثلا بحثی که وجود داره، یعنی من خودم میتونم گفتم از دید سمت شما ببینم چون توی همون محیط بودم. شاید برای کسایی که از یه محیط بیرون دارن نگاه میکنن خیلی درکش سخته. من مثلا من یادمه که همون اوایل که ما داشتیم ریحونو میزدیم و من خودم اومدم ایران، تازه داشتم با تمام پاتکا یاد میدیدم که داشتیم میرفتیم مثلا برای اداره مالیات، خود حسابدار یه سکه میذاره جیبت، من اینطوری بودم این چیه داری به من میدی، من چیکار باید بکنم، مثلا اینو بلد نیستم. من باب مثال، ولی مثلا سراوا اون موقع میومد به من میگفتش که اون موقع مثلا من دیدم که آقا اینجا میری شرکت ثبت می‌کنی، شرکت 2 دفترن و من یادم سراوا تاکید داشت که آقا اصلا امکان نداره که 2 دفتره باید باشین، باید حتما یه دفتره باشین، به خاطر اینکه ما پلان داریم که همه چی ترانسپرنت باشه و شفاف باشه، به خاطر اینکه می‌خوایم بریم آی پی او کنیم و ببریم تو بورس. و منم و داشت برای ما هزینه داشت، یعنی ما دیدیم که روال تو این کشور همه دو دفتره باشن و هزینه‌ش هم زیاده و ما هم سرمایه‌های اندکی گرفتیم برای شروع. خود سرمایه گذار داره میگه برو هزینه‌شو بده اشکال نداره ولی 2 دفتره نباشه، دفتره باشه. و ما اینا رو دمت گرم سوال اینو گفتی، دارم انداختی. می‌بینی وقتی که اون شرکت سهامی خاص نوآوران فناوری شکل گرفت و ما می‌خواستیم سرمایه گذاری کنیم، همون 12 میلیارد 13 میلیارد تومان 5 میلیون دلار، شرط ما این بود که باید شرکت شفاف باشه. تمام شرکت‌های استارتاپی که ما زدیم، یه شرکت سرمایه گذاری کردیم، شرکت جدید زدیم، از جمله ریحون، از جمله کافه بازار، از جمله دیوار، از جمله دیجیکالا، از جمله تخفیفان. و سهیل اون موقع به من میگفتن، من بهترین مشاورای بازرسای اودیتورای ایران رو برده بودیم که ادوایز بدن، میگفتن غیر ممکنه شما بتونین یه شرکتی بزنید که توی خرید و فروش کالا باشه در ایران و شفاف باشه، یه دفتره باشه. ما نمیشه بزنیم، خب نمیزنیم چون که کار دیگه نمیدونیم بکنیم. این شرکت ارزشش در اینه که نسل جدید رو داره بنیان میذاره، نسلی که اتفاقا باید مالیات بده. الان میگن مالیات دادیم به جمهوری اسلامی، مالیات به
آمریکا هم دادیم. من تو آمریکا یه عالمه مالیات دادم وقتی این پول برداشتن رفتن عراق رو با خاک یکسان کردن یا افغانستان و مالیات دادن، ارزش افزوده دادن، VAT دادن، اینا اصول کار ما بود و همه میگفتن نمیشه. به میگن شفافیت. سوید میدونی چی شد سال 95 94 ما که جذب سرمایه خارجی کردیم. اینا علتی که تو سراغ سرمایه گذاری کردن، تو جیکالا سرمایه گذاری کردن این بود که باورشون نمیشد که در ایران، در کشوری در حال رشد، فساد، دزدی، استارتاپ‌های الکی پلکی همه حرف بزن. میادن میدن که ما یه دفتریم، میادن میدن بازرس شرکت‌های ما، بازرس شرکت‌های مثلا اون 4-5 تای اول دنیاست که تو ایران پارتنر داشتن. خب مثلا ارنست اند یانگ پارتنرش تو ایران تدوین. و بعد میدونی چه اتفاق واسه ما افتاد؟ من گفتم دیگه بگیم دیگه همه واقعیت رو. ما همون موقع این جلسه رو بستیم، اداره مالیات اومد و برای دیجیکالا یه مالیات برید. میدونی چقدر بود اندازش سال 94؟ 60 میلیون دلار. باورت میشه؟ شرکتی که ضرر میداد، شفاف بود، یه دفتره بود. من اینقدر سر این مسئله و خب سرمایه‌گذار خارجی اومده میگه که ما داریم 100 میلیون دلار سرمایه‌گذاری می‌کنیم، شما 60 میلیون دلار بعد مالیات بدید. همونی که میگی قانون تجارت ایران طراحی نشده بود اصلا برای و من یادمه که ما اصلا کلا داشتیم تمام این ترم شیت ها داشتیم سعی می‌کردیم حتی قانون تجارت ایران رو بتونیم تا حدی اداپت بکنیم با این شرایط استارتاپی. یعنی اینی که تو بالانس منفی نمیتونی داشته باشی. ما هم این داستان رو داشتیم دیگه. شرکت ضرر میداد، اومده بود براش تمام دنیا ضرر رو میتونی اکیمولیت کنی برای اینکه مثلا در آینده برای اینکه اگه سود داشته باشی ازش استفاده کنی. اون که هیچی، اومده بود گفت 60 میلیون دلار رو بدید. این بود که جلسه بود تو دیجیکالا. ولی نمیفهمید یارو سعید. من دیدم من اینقدر نمیفهمید چرا عصبانی شده بودم سر این مسئله، چون روز قبلش شد من مثلا 1 سال وقت گذاشته بودم 4 سرمایه گذار سختگیر، ببخشید خواستم منم فوش بده بده خالی کن اگه تو بدی من فوش بدم دیگه زبان باز میشه. نه نمیگه. 1 سال مذاکره، یه دفعه میای میبینی که آقا اومدن میگن که نه اوکی این 60 میلیون دلار مالیات. من اینقدر عصبانی شدم روز بعدش که اومدم برم تو جلسه با بچه‌ها دیجیکالا و مدیرای مالی و اینا، قبل اینکه برم تو جلسه قلبم شروع کرد تپش کردن. رسید به من نمیفهمم چه میگه، فکرم خیس شدم، رفتم تو دستشویی آب زدم تنم، بعد برم تو این جلسه به فرزانم جون من نجات داده. زنگ زدم گفتم ببین من یکم حالم خوب نیست، سرم گیج میره، بعد بدنم خیس شد. گفت همین الان من بیا بیمارستان. گفتم نه من الان که برم جلسه. گفتم شاید یه چیز سولوشنی داشته باشم الان بتونم انجام. گفت نه. من از لباسمو عوض کردم، بولیزمو عوض کردم، اومدم از شوی بیرون، دیدم همه واسطن جلوی من. گفتن نمیتونی بیای تو جلسه. خدا بیامرز آقای دکتر هدایت بود، حمید سعید محمدی بودن، بقیه بودن. و گذاشتم منو تو ماشین فرستادم بیمارستان. سال 94 بود. تپش قلبم رسیده بود یه حالت بیماری 220. من که رسیدم بیمارستان عرفان، همه ریختن سر من، چون یکم دیگه ادامه پیدا میکرد بای بای میشد بدون که وقت داشته باشی شکست سکوت کنی. و یه استنت گذاشتن، ولی من به کسی نمیگفتم. میدونی چرا؟ هیچ کسی یه دفعه احساس نکنه من ضعیفم. اینا ضعیف بودن نیست، اینا فشارهایی است که ما تحمل کردیم. هیچ کس نمیدونست، حتی حمید سعید محمدی نمیدونست، هیچ کس نمیدونست. من چند روز بیمارستان بودم، نزدیک بود دار فانی رو ودا بگم، فقط همسرم میدونست. بعد پا شدم روز دوم که این کارو کردن، استنت گذاشتن و خلاصه آروم شده بود، گفتم من باید برم جلسه. داشتم اومدم بعد میدونی یه کار واقعا احمقانه،
از بیمارستان خودم مرخص کردم رفتم سوارش شدم داشتم رفتم کاشان برای جلسه که تو راه گفتم برگرد چون همسرم خیلی ناراحته داره گریه میکنه که تو نمیفهمی داری به خودت چیکار میکنی. ما این فشارا رو تحمل کردیم. ببین فشار این نبود که جذب سرمایه خارجی به درک نشه، این بود که ما داریم اون نقطه اوج این هستش که ما رو به رسمیت میشناسن. وقتی کسی میاد 100 میلیون دلار روی دیجیکالا سرمایه گذاری کرد، اون موقع 100 میلیون دلار برای ایران و منطقه عدد بزرگی بود، ولی الان نیست. الان رقیب ما که اون موقع هم اندازه دیجیکالا بود همین شرکت ترندیو که رفتیم هم دیدیمش، حمید و سعید و من و چند تا دیگه بچه‌ها رفتیم دیدیمش. اونا 20 بیلیون دلار، 16.5 میلیارد دلارن و 1.5 میلیارد فقط از علی بابا جذب سرمایه کردن، 2.5-3 میلیارد با مجموعه ساختبانک و بقیه کسایی که سوش سرمایه‌گذاری کردن، عربستان و قطر و همه، و اون شده دکاترون. ما شدیم، ما یونیکورن هم نشدیم. چرا؟ چون هر بار که میام یونیکورن بشیم ارزش پول ایران نصف میشه. میدونی یعنی چی؟ یعنی درجا زدن. من کاری ندارم این یه بچه دبیرستانی که چه بچه دبستانی میفهمه که این روش گردوندنش کشور و اقتصاد و اینا نیست. این تحریم ها مردم ایران رو بدبخت کرده. فقر به 60% رسیده. مردم توان قدرت خرید ندارن. تورم به جای رسیده که مادر من نمیتونه چی بخره. ارزش پول کشورمون هر سال میان دوباره نصف میشه. در مورد 40-50 هزار سال دیگه دارن برنامه‌ریزی میکنن روی سهیل 70,000 80,000 تومان. یعنی چی؟ میدونی ما توی این شرایط کار کردیم، ولی توی این شرایط سهیل دمت گرم به بچه‌هایی که با هم کار میکردیم قول دادیم شفافیت داشته باشیم. و کسی که شفافیت داره کار میکنه نمیتونی دروغ بگی. ما هیچی نداریم پنهان کنیم سهیل، هیچی نداریم پنهان کنیم. ما فقط میتونیم فقط ما رو که مجبور کنن حرف بزنیم فقط دروغای بقیه میاد بیرون. چرا فشار امنیتی رو بردی بالا؟ من سال 96 سهیل اومدم خارج، سرمایه‌گذار خارجی رو دیدم، برگشتم ایران، ممنوع خروج شدم، پاسپورتمو دم فرودگاه گرفتن، گفتن یه شماره دادم دادگستری فلان، اومدم بیرون دادگستری فلان، دادگستری اوینه. 6 ماه 7 ماه من هیچ وقت نرفتم اونجا. میدونی چرا؟ چون گفتن اگه میخوام بیام من دستگاه بیان تشریف بیارم، من دفتر دارم کار میکنم یا منزل هستی میتونم بیان دستگیر کنم ببرم، همونجور که بقیه رو کردن. 6 ماه 7 ماه پاسپورت من گرفتن. چرا؟ برای شفافیت، برای این که یه عده حاضر نیستن ببینن سهیل جان که در ایران ما میخواستیم یه دفتره باشیم، کالا رو میخری از فروشنده به سند ثبت اینکه ارزش افزوده بهش دادی رو نمیده، بعد تو میخوای ارزش افزوده بگیری از مردم، تو باید تفاوت ارزش افزوده‌ای که میدی بین قیمت خرید و قیمت فروشته. وقتی که فروشنده هیچ کس به ارزش افزوده نمیداد سال 93 94 95 چجوری میتونی این کارو بکنی؟ بعد میان این تحریما رو میارن. فکر می‌کنی کی از این تحریما پول در میاره؟ مردم عادی، مردم شفاف؟ نه. تمام چند سالی که یه مقدار پیشرفت شد تو ایران، مسئله مالیات، قانونمندی، ارزش افزوده سر و سامون گرفت و اومدن تحریم ها، خروج آمریکا از برجام. فکر کنید خوب شد مثلا جمهوری اسلامی صدمه ایدید؟ نه. تمام به بیزینس های سیاه و دودی و گری رشد کردن. تمام شفافیتی که توی بخش اقتصاد بود از بین رفت. بعد جنس قاچاق بیاد، بانک‌ها باید غیر شفاف باشن. تمام نتیجه‌ای که حاصل شد
برای اقتصاد این بوده، عدم وجود شفافیت. و ما کجای کاری؟ نمیدونم، ما شاید دیوانه بودیم ولی این نسل در 60 که استارتاپ ایران درست کردن، این نسلن اکثریتشون. من میگم اکثریتشون، چون همه این کارو نکردن ولی اکثریتی که ما میشناسیم با هم کار کردیم اینطوری بود. بعد چیکار میکنن؟ اردیبهشت 98 سرمایه‌گذاران خارجی که میگن وجود ندارن، نمیدونم کاغذیه، نمیدونم مقوایی چیه، مزخرفایی که میگن، این سرمایه‌گذاران اومدن ایران، توی هتل تو ایرانن، روز فردا صبحش قراره بریم توی دفتر سراوا توی میدون آرژانتین جلسه است. ساعت 3 صبح عماد شرقی رو ریختن تو خونه، گرفتن برش داشتن، بنده خدا رو اومدن تو دفتر ریختن تو دفتر سراوا، در دفتر شکوندن، رفتن تمام سرورها و مدارک ما رو بردن. ساعت 5 صبح یکی از بچه‌ها منو بیدار کرد، گفت همیشه میفته گردن همسر، منو بیدار میکنه میگه که ساعت 4 5 صبح پاشو دفتر رو دوز برده. گفتم دوز برده مسئله نیست، دوز رو میگیرن. نه، گفت پاشو عمادم گرفتن. هر شب هر روز ما مشکل داشتیم سهیل. من هیچ وقت در مورد اینا صحبت نکردم. من اون روز صبح پاشدم ساعت 5 صبح، گفتم بچه‌ها بیاین بشینین اینجا، بود تو پیژامه، گفتم پاشیم بریم یه دفتر دیگه، این پردیس اونجا هنوز هست، بریم اونو باز کنیم، بریم تو اونجا کار کنیم. و این کارو کردیم و اومدن رفتن دفتر اونجا رو باز کردن. من پاشدم با بچه‌ها وکیلا رفتیم اوین دنبال عماد شرقی. آقا برای چی اینو گرفتید؟ چی؟ عماد شرقی. یه دقیقه دیگه اینجا واسی خودتونم میگیریم، همتون میگیریم. بعد پاشدم اونجا وکیلا رو گذاشتیم اونجا، رفتم سرمایه‌گذار خارجی که اومدن ایران بهشون گفتیم دفتر دزد اومدن. دروغ گفتیم که نترسن. بعد میگن اخیراً میگن میخوایم جذب سرمایه خارجی رو باز کنیم. ما جذب سرمایه خارجی باز کنیم، جذب سرمایه خارجی اون میگه نفهم که نیست، میاد سوال میکنه، میگه نتیجه جذب سرمایه قبلیه چی شد؟ 4 سال سهیل از اون موقع، از 30 تیر 1398 که من اومدم ایران، هیچ سرمایه‌گذار خارجی، هیچ کدوم از سرمایه‌گذار خارجی ما پاشون تو ایران نذاشتن. این نتیجه این دوران، این نتیجه سیاست‌های سرطان امنیتیه. عماد شرقی هنوز تو زندان. به من میگن متباری هستی. ما چرا متباریم؟ چرا فکر میکنی من برنگشتم ایران؟ اصلا شما از یه اصطلاحی استفاده کردی به اسم ممنوع الورودی که ما اصلا نشیدیم. ممنوع الورودی منم نشینده بودم. این اتفاقی که دفتر رو حمله کردن ماه اردیبهشت سال 1397 اتفاق افتاد. نمیدونم، من شاید اشتباه گفته باشم، 98. من 2018 رو به 1397 بعضیات قاطی میکنم. سالهای ایرانی و خارجی. سال 1397 دفتر رو اردیبهشت حمله کردن و ما هنوز موندیم. ولی دیگه ببین، همسر من پزشک بود و دختر من 2-3 سالش بود، اومدن ایران، 5 سال 6 سال 7 سال ایران بودن. نمیتونست دیگه تحمل کنه فشاری که شوهرش هر روز میره بیرون، ممکنه برنگرده، فشاری که دفتر رو حمله میکنه، فشار این فشار اون، نمیشه که. آخرش گفتیم خب شما بیاید برگردید همینجا بنده. و من هنوز ایران بودم، من هنوز ول نکردم، هنوز ما داشتیم سعی می‌کردیم کار رو ادامه بدیم. این به خاطر پول و دوست داشتن این حرفا نیست سهیل، این به خاطر این هستش که ما معتقد بودیم، میخواستیم عشق سازندگی، عشق خلق کردن داشتیم و برای این عشق بود که این کار کرد، نه چیز دیگه. سعید، فکر کنم یه سوالی که آدما تو ذهنشون هست، شما حالا این ویدیوها رو دادین، این حرفا رو ما زدیم و یه اتفاقی که آدما میبینن بیشتر داره میفته اینه که حتی با دیدن اینا، حتی با شنیدن اینا، یعنی دیگه یه جوراییه که حالا ما 10 بار دیگه هم بگیم، حالا ما که بیشتر شما
بگیم باز باور نمیکنن. یعنی دیگه حالا تا انگار تا 10 بار دیگه هم بگیم مثلا دیجیکالا درش دخیل نیست. قبول دارم حالا میشه راجبش بیشتر صحبت کرد. فقط یه سوال بزرگتر دارم. یه سوال شاید خیلی برای سمت شماها جوابش مشخص باشه، ولی من میبینم عام و حتی شاید داخل خود من این جواب رو میتونم بفهمم ولی نمیتونم کامل درکش بکنم. چرا باید بریزن دفتر سراوا؟ چرا باید به سعید رحمانی گیر بدن؟ چرا آیا جوابش همین داستان است که این استارتاپ ها دیتا ها رو برمی‌دارن میبرن و بحث امنیتیه؟ این چراها هم سوالاییه که انقدر هنوز ما اینا رو جواب ندادیم، واسه همینه که آدم به بقیه‌اش خیلی فکر کنم داره گوش نمیکنه، چون همیشه اینجوری که آقا چرا. ببین سوال، من این سوال رو پس نمیتونم جواب بدم چون نمیدونم. هرچند بگم تئوریای من توی این مدت واقعا به این نشستم آدم چیزی که نمیدونم بگه. تئوریای دروغ و این تئوریای توته و اینا رو هم باید بذاریم زیر پا و بشکنیم. خب من دنبال جواب این سوال بودم وقتی که اردیبهشت همه بلاام سر ما اردیبهشت همیشه می آمد. دیگه من هر سال اردیبهشت میشد می‌دونستم یه اتفاقی خواهد افتاد. اردیبهشت 98 من اومدم لندن، تولد دخترم بود و اونم تولدش میه و اینجا که بودم یه جلسه‌ای داشتیم و یه سری بچه‌ها اومده بودن. جلسه توی سوئد بود و یه نامه‌ای رو دیدم که این نامه زده شده بود و طبق این نامه گفته بودن که من باید از هیئت مدیره یکی از این شرکت‌ها، من اون موقع رئیس هیئت مدیره کافه بازار بودم، دیجیکالا بودم، علی بابا بودم، تخفیفام بودم. یادته که همه بچه‌ها میگفتن نباید تو بیای. رئیس هیئت مدیره بازی نبود، میشستیم برین استورم میکردیم، برنامه‌ریزی میکردیم، مسائل صحبت میکردیم یادت باشه. و عضو هیئت مدیره سراوا بودم و مدیر عامل سراوا. گفته بودن برای ادامه گرفتن استفاده کردن از زیرساخت کشور که مال همه است، خب مال مردم، من باید استعفا بدم از هیئت مدیره یک شرکت که واقعا واسه من شوک کننده بود. دیگه این نامه رو زده بودم به مدیر عامل شرکت. خب اونم نمیتونه به من بگه که بعد به من میگفت که باید استعفا بدم دیگه. خب منم گفتم بذار من اجازه بده. من همین سوال تو به فکرم رسید که چرا پیگیری که کردن توی اردیبهشت، خرداد و تیر سال 98 داشتم سوئد برمیگشتم، بلیت ایرانیر داشتم، تو ماشین نشسته بودن، داشتم همین لندن داشتم میرفتم طرف فرودگاه. هی تو خودم فکر میکردم که چرا و دلت میفته یه چیزی. گفتم دوستم بود راننده که منو میبرد، گفتم برگشتم خونه شروع کردم پیگیری کردن که چرا کی نامه رو زده. یه هفته گذشت، دوباره پروازم انداختم عقب، پروازم یه هفته دیگه انداختم عقب، یه ماه انداختم عقب، دنبال این بودم. بعد دیدم که این یه دونه نامه نیست. نامه زدن به شهرداری تهران که دیجیکالا سراوا و شرکت‌های زیر مجموعه سراوا از جمله دیجیکالا و غیره، کافه بازار، علی بابا، الوپک، تخفیفام و غیره اجازه تبلیغات محیطی نداره. نامه زدن به رادیو تلویزیون تا همین الانش دیجیکالا ممنوع تصویره، یعنی اجازه تبلیغ نداشت. چرا؟ اونا باید جواب بدن. یا فکر کردم من جاسوس دول خارجی هم که نیستم، یا فکر کردم ما کار بدی میکنیم برای کشور که نمیکردیم. من برای پیدا کردن این جواب به هر کی بگی نامه زدم. نامه ای که آقا به ما جواب بدید جرم ما چیست. میدونی به کی نامه زدم؟ به معاونت علمی ریاست جمهوری، به سازمان اطلاعات کشور، به دفتر رهبری، به هر کی بگی نامه زدم. گفتم ما کاری که داریم میکنیم برای این کشور درسته و هیچی برای قائم کردن نداریم، شفاف هستیم، مستقل هستیم، خلاق هستیم و مسئولیت اجتماعی رو میدونیم چیه.
مسئولیت اجتماعی ما سوال هیچ وقت مسجد زدن و مدرسه درست کردن نبود. مسئولیت اجتماعی ما اونو همه داشتن تو ایران میکردن، اونایی که مسئولیت اجتماعیشون اونجوری میبینن. مسئولیت اجتماعی ما زدن شتاب دهنده ها بود، اشاعه کارآفرینی بود، اشاعه فرهنگ شفافیت، استقلال، خلاقیت بود. آواتک رو زدیم، با هم باعث افتخارات منه که ما آواتک رو برای پول در آوردن نزدیم، ولی تونست یکی از بهترین شتابدهنده ایران باشه و رسمی رو راه انداخت. سعید درک این جمله برای همه راحت نیست که ما برای پول این کارو نکردیم. خیلی ها نمیفهمن این کانسپت ها اصلا. اوکی، محسن ملایری بیار لطفاً با اون صحبت کن. بگو نه من میگم ماها میفهمیم، برای عام جامعه نمیتونه درک کنه این کانسپت رو. ببین ما آواتک رو زدیم و طرح اقتصادی دادیم، سرمایه گذاران خود سراها میگفتن نه سرمایه‌گذاری نکنیم. یعنی ما 2 بار 3 بار بردیم اینو به هیئت مدیره که آخر سر ما گفتیم که اوکی. من با محسن EIR بود، انترپرنور رزیدنت بود توی سرابا، فقط هم آرزوش بودی این کارو بکنه، هیچ کار دیگه هم نمی‌خواست بکنه. منم بهش میگفتم این کار سخت‌ترین کاره و اگه نگاه کنی وقتی محسن اومد با هم صحبت می‌کردیم من باش ازش عذرخواهی می‌کردم، گفتم محسن جان تو و چند تا دیگه بچه‌ها، رضا و چند تا دیگه بچه‌هایی که توی رفتیم تو شتابدهنده بدترین، سخت‌ترین، مشکل‌ترین کارو کردیم و کمترین بازدهی رو داشتیم از نظر شخصی درآمدی. من ازت عذرخواهی می‌کنم. تو ولی یه چیزو بهت میگم، الان جلوی تو میگم، جلوی همه میگم، واقعا دمشون گرم که بچه‌های ایرانی با اون یادته فضایی رو ایجاد کردن که اینقدر شمع روشن شد دلا. اصلا شرکت استارتاپی نبود دیگه اون موقع. این آواتک زد، شزان زد، شزان با کمک رضا اومد، رفتیم توی نانو تکنولوژی، بایو تکنولوژی، کاگنیتیوز و غیره توی حوزه انبیک. همه میگفتن خدماتی هستن، اینا خدماتی بودن. گناه بابا، خدمات دادن به مردم، عدالت اجتماعی درست میشه، قیمت ها تنظیم میشه، ارزش افزوده میده، شفافیت ایجاد میکنه. خدمات چیز بدی نیست، تمام دنیا اول از خدمات شروع میکنن. بعد گفتم دیگه ما میخواستیم دنبال اختراعات انبیک بریم، شزان رو زدیم، بعد آوا گیمز رو زدیم برای بازی، یادت میاد؟ بله. خب بعد آخر سر همین اینا رو گذاشتیم رو هم، دیدیم هیچ کدوم به تنهایی نمیتونه اقتصادی بشه. کارخونه نوآوری رو راه اندازی کردیم، کارخونه نوآوری آزاد، یه خرابه‌ای که افتاد وسط شهر، هیچ کس سیواش نمی‌کرد. ما توش چراغ‌هاشو دیدیم که روشن میشه، تبدیل میشه. نمیدونم رفتی آخر سر قبل اینکه تو بیای باز شده بود. رفتم. الان هر کی عکسایی که اونجا میاد واقعا جایی که اون نور روشن مونده است. آیا ما منفعتی داشتیم یا من 3 سال فقط تنهایی مذاکره میکردم با مالک اونجا، آقای علیزاده، که قبول کنه اونجا رو به ما رهن بده. پروش نشیم که بخریم. آرزو رو میدیدیم که میشه یه جایی باشه که چند هزار جوانی دور هم جمع شن. میدونی از کجا این اصلا طرحش در اومد؟ برو از بابک بپرس. بابک کبیری. برای اینکه ما دیدیم اون دوره اول دوم آواتک بچه‌ها دارن پخش میشن تو تهران، از جمله خود تو، برای اون و نمیتونیم بهشون برسیم و با هم نیستن، نمیتونن با هم تبادل نظر کنن. یادت شما اون ساختمون رو گرفتیم، پنجره‌اش مثلا میتونست خودکشی کنی، یا راه اشتباهی میرفتی شب میافتادی پایین. کجا اون ساختمونه شده بود سیلیکون ولی ما دیگه، همه استارتاپ توی ساختمون، آسانسورش هم کار نمیکرد. ما اول میگفتیم برج کارآفرینی، بدید برجا گرونه، رفتیم یه کارخونه خرابه پیدا کردیم که الان شده همه دارن سرکله هم میزنن. حالا بگذاریم ایران، ببینید شفافیت اصل کاره. الان یه عده میگن اینا درست نکردن، اینا ما درست کردیم. باورت میشه ما اینقدر مثلا به کجا برسیم؟ مثلا مهمه کی درست کرد، مهمه که این دریمو کی دید یا آرزو رو کی دید، اصلا مهم نیست. خلق اینا مهمه. سویل
ما از هیچ کدوم شرکت ما نرفت تو بورس. به خاطر چی نرفت تو بورس؟ برای اینکه سهامدارش ما بودیم. سهامدارش یه عده دیگه برمی بودن که اجازه بورس رفتن پیدا کنه. اینا واقعیت‌های کشور ماست. ولی میدونید چیه سوال؟ این واقعیت‌ها نمیتونه اینجوری بمونه. باید تغییر کنه. غیر ممکنه کشور با این نیروی انسانی، فکر می‌کنم مثلا تو بری من برم بقیه برن نیست. همون جوانایی که الان از دانشگاه دارن میان دوباره همینجوریان، بدتر، رادیکالتر. جنریشن زد رو ببین، جنریشن اکس رو ببین. این تغییر غیر قابل اجتنابه. مگه میشه جلوی اینترنت رو گرفت؟ قطع اینترنت امکان داره؟ مگه شد جلوی ویدیو رو بگیرید؟ ویدیو دیش داشت، ساتلایت تیوی، میتونستی دیش رو پیدا کنی، بگیری، بشکنی، بندازی پایین، بهش رگدش کنی. آیا شد؟ قبل از اون من یادم نمیره محسن مرایی من میگفت پدر بزرگش برای گوش دادن به رادیو چیز داشت، لایسنس گرفته بود. تو برای اینکه به رادیو گوش بکنی تو خونه بعد مجوز میگرفتی. برای اینکه تیوی ساتلایت نگاه کنی باید یواشکی دیش میذاشتی. الان اینترنت از اینجا بگیری از اونجا در میاد، فیلتر شکن از فلان هست، جلوی اینترنت رو بگیری مثل اون جلوی خون جامعه رو گرفتی. سرطان امنیتیه. از کوتاه فکری به برتره. و اینا واقعا به نظرت سعید فکر میکنی که یعنی اون طرفی که داره این کارا رو میکنه، یعنی مثلا میان میریزن جلوی دیجی کالا رو میخوان، جلوی استارتاپ ها رو میخوان بگیرن، اونا واقعا فکر میکنن کار وطنی دارن میکنن؟ یعنی فکر میکنن دارن کار یا سوال اینجوری بهت بگم شخصی انگار قضیه؟ جواب بده به من، چون من جوابا رو ندارم. بگو اونایی که این کارا رو میکنن بیان جواب بدن. شفافیت. بحثی که ما با شبنامه روبرو شدیم همینجوری بود. اومدیم علنی کردیم، گفتیم میان آقا جواب بدین، من جاسوسم، یه مدرک نشون بدین. یا من نفوذی هستم یا فرهنگ اسلامی رو ما دارم چیز میکنم. سعید ما معتقدیم همه چی با صحبت کردن و حرف زدن حل میشه، ولی این جماعتی که ما داریم آخه میبینیم تیپ و قیافش پشت میز نشستن خوردن و حرف زدن آخه نمیخوره. ببین سال 98 من اون پروازی که نگرفتم، هفته به هفته عقب انداختم، به جای رسید که من ثابت شد که آدمای بسیار با نفوذ و خیلی خفنی در کشور نمیخوام من اونجا باشم. خب من بگن نه بازی نداره که، نه آقای رحمانی شما نباید باشی، برو تبعیدی. من مسئله ممنوع خروجی اخیرا فهمیدم، چون یه دم سوال اینجوری نیست، کشور ما اینجوری نیست که همه آدما بدن، اینا که خراب 85 میلیون آدم بد داریم. فکر کنم همه کسایی که توی دولت کار میکنن یا نمیدونم پاسدارن، دم مرز دارن پاسداری میکنن، اینا همه بدن، همه خرابن؟ نه. و تو همین مدت بگم بهترین با ارزش‌ترین آدما رو میتونی ببینی، هر جای آدما رو از کارشون نمیتونی تشخیص بدی که خوبن یا بدن. من آدم دیدم تو بخش خصوصی دزد، دروغگو، بی ارزش. آدم دیدم تو بخش حاکمیتی با ارزش، انسان، عاشق کشورش، عاشق همون استارتاپ‌ها، وطن، همه کارهای خلاق. هر دو رو دیدم. و اینجوری نیست که فکر کنی ایران علتی که ما تونستیم زنده بمونیم یکی علتش این بود که این گستردگی نظرات، گستردگی تفکرات مختلف، روش‌های مختلف بود، گستردگی نهادهای قدرت، تعدد نهادهای قدرت بوده. ما سیاسی نبودیم و سیاسی نیستیم. ما دوران احمدی نژاد شروع کردیم، نه دوران روحانی. سال 1390 91 ما دوران روحانی رو گذروندیم، زنده موند. الان دوران رئیسیه. دوران رئیسی هم میگذرونیم، بازم باید بمونیم. دوران هر کس دیگه هم بخواد بیا رئیس جمهور بشه باز میمونیم. انقلاب هم تو ایران بشه باید باز بمونیم. و این صحبتی که میشه فرا سیاست پلتفرم ها و کار اقتصادی که ما میکنیم با این شفافیت و با استقلال
و با خلاقیت باید ادامه پیدا کنن. علتی که ما عقب افتادیم این بود که هر چی که در زمان قبل از انقلاب بود رو از بین بردیم. دهه 40 بودن انقلاب کردن، ما بودیم تو خیابون. پدرم ارتشی بود، من و مادرم انقلابی بودیم. دستون درد نکنه. خواهش میکنم. هنوزم میگن ما، ولی همین دامی رو توش الان افتادیم. ما دیگه آدم یاد میگیره. ما گفتیم بابا انقلاب میکنیم، بعدا معلوم میشه تغییر میشه، بعدا معلوم میشه همه چی خوب خواهد بود. سوئیل 60 سال بعد من به این نتیجه رسیدم ارزش‌های انسانی، اخلاقی، اخلاق‌گرایی، استقلال فکری، شفافیت، ایناست که آدم‌ها رو متمایز میکنه، نه شعارهای سیاسی، نه تظاهرها، نه دروغ‌ها. آیا ما به این بلوغ از جامعه‌مون رسیدیم؟ این چیزی که 6 ماه 8 ماه گذشته اتفاق افتاد نشون میده نرسیدیم. نه خیلی کار داریم هنوز. آدما، اونایی که میگن ما با ارزشمندترینیم، بالاترین دروغ‌ها رو میگن. آدم دروغگو که نمیتونه کشور سالم درست کنه. سوهیل، آدم که اینجوری نیست که من تا الان راستگو دروغگوام، بعد که قدرت رو گرفتم راستگو میشم. نه، تبدیل میشه به، فکر کن هر کسی من و تو اگر قدرت داشته باشیم، بدون قانون، بدون نظارت، بدون سیستم، دزد میشیم، سوء استفاده گر میشیم، رانتخور میشیم. میدونی توجیهش چیه سوهیل؟ توجیهش اونه که باید با مرگ روبرو شوی که با این مسئله برات حل بشه. چون فکر میکنن اوکیه، آدما حتی تو بخش خصوصی فکر میکنن اوکیه که حالا یه بار ما یه دروغ میگیم و یه کاری انجام میدیم و یه پولی میسازیم، حالا میمونه خانواده‌مون واقعا دیگه اوکی هست. میدونی بحث این استقلاله اینه. من به هیچ کس نمیتونم برم توصیه کنم چی کار بکنه، فقط میتونم بگم من چی کار میکنم. میدونی من پایبند میخوام بمونم. من میخوام استقلالم حفظ شه. اکثریت کارآفرینایی که من دیدم آدمایین که استقلال دارن، استقلال فکری دارن، مثل تو. اگه من به دستور میدادم عصبانی میشدی. اگر قانعت میکردم، بعضی وقتا میتونستم، بعضی وقتا نمیتونستم، اون کاری که درست بوده میکرد. میدونی سرتو تکون دادی. یعنی آره، حمید و سعید و عجیل و تمام بچه‌های محمد حمید محمد، جواد و مهدی شکوری و محمد جواد میخواستم بگم، اینا بچه‌هایی هستن که همه از این خصوصیت خصلت میاد. این نیست که اشتباه نمی‌کنیم، ولی ما یک خصوصیات اخلاقی داریم که اون خصوصیت اخلاقی اینه که اگر بخش حاکمیتی دولتی بیاد بشینه کنار این بچه‌ها، اینا نمیتونن باش کار کنن. من نمیتونم کار کنم. این نیست که نمیخوام این حرفا بذار کنار. نمیتونیم. خلاقیت اقتصادی ما از بین میره. اون بوروکراسی، اون کنترل، اون دیدگاه امنیتی، اون دیدگاه محافظه‌کارانه غلبه میکنه. چرا دولت ها شکست میخورن؟ چرا در این راه؟ چرا هولدینگ ها نمیتونن استارتاپ بزنن؟ نه فقط در ایران، بلکه در این جای دنیا. مایکروسافت معروف بود تو آمریکا. موقعی من استارتاپم زدم، من گفتن نه یه دفعه پیچ کنی به مایکروسافت، ایده‌تو میدوزه، یا شرکت تو میخره، بعد از مثلا یه سال میبینی هیچیش باقی نمونه. همین مشکل هولدینگ ها الان تو ایران دارن و هولدینگ ها استارتاپی هم مشکل دارن و یه روز دیگه بشینیم سر این مسئله صحبت کنیم. چون خلاقیت با کارآفرینی و انترپرنورشیپ
با اون ریسک میاد، با اون استقلال فکری، با اون خلاقیت برای ساختن میاد. سعید فکر نمی‌کنی این اتفاقاتی که تو ایران افتاد، حالا میخوام اصلا کلا این اپیزود رو اختصاص بدیم به وارماپ و گرم کردن و اینا، و من دوست دارم که این دیالوگ رو ادامه بدیم و فکر میکنم که وقتی بدیم اپیزود دارم بیرون زیرش سوالها و اینا بیشتر مشخص بشه و هی دایرکشن اپیزودهای بعدی رو هم مشخص بکنه. منتها مراتب حالا این قضیه که میگیم قضیه امنیتیه، از یه طرف دیگه فکر نمی‌کنی چون خودشون هم حالا شروع کردن مثلا استارتاپ های دولتی زدن و اینا که اینجوری بودن که دیر دوزاریشون افتاد که چقدر اینترنت میتونه گنده باشه و چجوری میتونی یه کل همه چی رو تحت تاثیر قرار بده، مثل دیجی کالا و تمام داستانهای مثلا خرده فروشی و یا مثلا اگه تو یه مسیجینگ اپ داشته باشی تقریبا جای مخابرات رو میگیری، تمام مسیجا رو میبینی و یهو اینطوری بودن که یعنی اول از همه که اینا همیشه لیتن و کندن و دورن نمیفهمن، بعد که حالا یواش یواش فهمیدن اینطوری بود که چرا دست خودمون نباشه. یعنی بیشتر اون بحث امنیتی که داری میگی بحث دلال بازیه که آقا مثلا دست من باشه چرا دست تو باشه. خب سوالت چیه؟ سوال اینه که آیا به نظرتون یه همچین دیدی هم میتونه باشه یا نه حتما بحث امنیتی بوده که ما میخوایم جلوی ورود مثلا آدمای دیگه، شاید واقعا اصلا اون دیدو ندارن، فقط اینکه آقا من میخوام این دست من باشه، این مال من باشه، این همچین زورگویی که همیشه وجود داشته. خب این میخوام مال من باشه چند زاویه است. یکیش میتونه بحث اقتصادی باشه که من میخوام منافع اقتصادیشو بگیرم، یکیش میتونه بحث این باشه که من اعتماد ندارم به این کسایی که دارن اینا رو میچرخونن که دیتا و اینا رو به من نمیدن یا اینکه به یک دیگه میدن، نمیدونم چیه. ولی من میتونم بهت بگم از زاویه من وقتی میگم کارآفرین مستقل منظورم چیه. من میگم کارآفرین مستقل یا استقلال در یه شرکت در یک در بخش خصوصی این هستش که تو اینو میتونی از چند حداقل 3 تا زاویه اسس کنی و این خودش بحثی جلسه جدا باید باشه. یکی اینکه سهام این شرکت دست کیه و آیا کنترل سهام این شرکت دست کارآفرین یا نه. و سعید داری میگی اومدن بگیرن ندادیم، یعنی آخه این بحثی که میگیم این دیجی کالا اینا خصوصی هستن همچنان، این سوال بزرگ آخرش اینه سهامداران دیجی کالا کیان؟ حمید و سعید محمدی هستن، تیم دیجی کالاست که حساب داره نزدیک 40% اینه. نه این بحثه که من فکر کنم الان میونه همه وجود داره اینه که وقتی ما هم میگیم نه ما مستقلیم، دلیلی که فکر کنم آدم‌ها حتی باورشون نمیشه اینه که اگرم می‌خواستی مستقل باشی مگه تونستی مستقل باشی توی همچین شرایطی؟ اگه نخوای ازت گرفتن دیگه. ببین 3 تا معیاره برای ورود به این بحث. هر شرکتی رو می‌خوای میتونی با کارآفرینش بشونی و این صحبتو بکنیم با هم. میدونی اولا سهام دست کیه؟ کنترل سهامه. وجود سهامدار متعدد در شرکت چیز خوبیه، خب، و کنترل از بین میبره. اگر بالای 33.14% سهام دست یکی باشه این خودش یه نشونه خطرناکی میشه، چون شروع میکنه به مرحله‌ای که میتونه جلوی یه سری تصمیم‌ها رو بگیره غیره. ولی یه جایی ممکنه حتی سهام کمتر از این خطرناک باشه، یه جایی ممکنه تا 50% 50/1 هنوز کنترل سهام دست کارآفرین باشه و بتونه شرکتش رو کنترل کنه. نکته دوم مسئله مدیریته، کنترل مدیریت. کی داره تصمیم میگیره؟ کی توی هیئت مدیره است؟ چجوری تصمیم میگیره؟ حاکمیت شرکتی چیه؟ قوانین که بر اساسش تصمیم میگیرن چیه؟ خب اینا رو من دوست دارم باهاتون باز کنم بعدا. کورپریت گاورننس چجوری کار میکنه؟ 100% توافقنامه سهامداران. ببین یه کار دیگه که ما کردیم غیر از شفافیت، احترام به سهامدارا بود، سهامداران خرد و درشت و توافقنامه سهامداران. اگه یاد باشه حتی تو ریحون ما یه عالمه وقت داشتیم توافقنامه سهامداران نوشتیم با اینکه شرکت کوچیک بود. ما تو از سرابا شروع کردیم، دیجیکالا و همه توافقنامه سهامداران هست. من یه نکته در مورد توافقنامه سهامداران میخوام بهت بگم، ولی بذار نکته سومو بگم. سومیش کنترل داده هاست. کی دسترسی داره به داده ها؟
و این هم یه بحث بسیار پیچیده و عمیقه. میدونی چرا؟ چون آیا تو میتونی این سوال بکنی، من تو ویدیوم نگاه کنی من میگم من از سال 2010 روی فیسبوک نرفتم، من اینکه احساس میکردم که اینها و این بخش از فضای دیجیتال هیچ گونه قواعدی برایش حاکم نیست و این فاوندراش، مؤسسینش که مارک زاکربرگ باشه یا هر کسی دیگه ای از این داده ها میتونه سوء استفاده کنه. خب و این سوء استفاده از این داده ها به نظر من ایده خوبی نبود. سالها طول کشیده، الان این لاسوت ها هست و شکایت میکنن که مثلا فلان بچه خودکشی کرد یا مثلا از این AI که توی این درست شده که چیزهای کسایی میبینن که مثلا ایجاد افسردگی میشه یا فلان میشه یا میدونی یا میگن برکسیت رو روش تاثیر گذاشت و اینا واقعیه. برای همین استفاده از داده ها یه بحثی فقط در رابطه با ایران نیست و این تعهد تعهد کارآفرینان نسبت به مسئولیت اجتماعیشون که حفاظت از داده کاربراشون هست یه بحث خیلی عمده است. اینو میتونیم دیبیت کنیم، میدونید، چون یه عده ممکنه بگن چه مسئولیت اجتماعی، چه داده کاربرایی و چه جوری اینو میتونه حفظ کنی. هم بعد از کار بیرون، هر کسی بیرون از این پلتفرم باید حفظ کنیش. و یکم بحث استقلال خود این پلتفرم هاست که آیا من که رحمانی میگه بعد مستقل بمونن، این یه دفعه برام میگن اینا میخوان از جمهوری اسلامی دارن دفاع میکنن، یه میگن اینا طرفدار اون یکیان. میدونین داده رو نه، داده به هیچ کس نباید بدی، قانون باید درش حاکم باشه. ولی اینم نیست که کشور دیگه نمیدن خب اینم بس بحث پارک کن، چون بعد ما جهانی فکر کنیم. کجا وارد مثال جک ما و چین و اینا میشه. بحث ساده ای نیست. ولی در مورد توافقنامه سهامداران که ساده است، تحت کنترل ماست. همین اخیراً 3 هفته پیش مجمع سراوا بود. من بعد از 6-7 ماه بیمارستان بودن و 2 ماه، 1 ماه و نیم از اول ماه ژانویه گرفتار رسانه‌های مستقل، واقعا مستقل خارجی که داشتن یه داستانی رو می‌نوشتن برای استارتاپ‌های ایران و برای ما بودن. رفتم تو مجمع سراوا از خدا بخبر و یکی از سهامداران عزیز ما اومد تو مجمع گفت بیاین رأی گیری کنیم به رأی اکثریت توافقنامه سهامداران سراوا رو برداریم. که من برق سفاز از کلم پرید. یعنی چی توافقنامه سهامداران رأی اکثریت؟ توافقنامه سهامداران سراوا برای اینکه برش داری باید تمام سهامداران توافق کنن، حتی اگر یک سهم دارن، و برای اینکه تغییرش بدی باید 85% توافق کنن اگه یه بندش رو بخوای تغییر بدی. تگلانگ اینا رو ما دیگه حفظ کردیم انقدر بلا سرون. تگلانگ من یه نامه سرگشاده نوشتم به سهامداران سراوا که اومد بیرون، مثل همه چیزایی تو سراوا میشه فرداش درز میکنه، درز کرد بیرون. و خوبه بذار شفاف باشیم. یه روز سوال حقوق و مزایای کارمندای سراوا درز کرد بیرون، همه دیدن و همه بچه‌ها دیدن مثلا کی چقدر حقوق میگیره. من گفتم آخه اشکال نداره، شفاف باشه. شفاف، هیچ چیز مخفی کاری بده. شفافیت هیچ وقت آدم تو شفافیت ضرر نمیکنه. من هم حرفی که میزنم از توی همون نامه سرگشاده من به سهامدارا اومده بیرون، پس هست. خب پس حرفی نمیزدم که بیرون نیست، چون آدم نباید حرفی که داخلی رو بیرون ببره. کاملا معتقد. ولی من چرا برق سفاز از کلم پرید؟ اینی که اگر بیای توافق بنیادین یه شرکت رو زیر پا بذاری که ما 2 سال وقت گذاشتیم، همه خوندن، همه وکیلا خوندن، همه امضا کردیم، تک تک سهامدارا امضا کردن، یعنی چی؟ یعنی میخوام تغییر ماهیت بدم بهت و همین یه دونه تغییره که سوال اومد سراوا ممکنه حاکمیتی بشه. یعنی چی؟ یعنی حاکمیت شدن یعنی چی؟ اینم داستان داره. از نظر من خیلی ساده است. یعنی اون توافقی که توافق شفاف هست، اون توافقی که هست که استقلال اقتصادی شرکت رو و حق کارآفرین برای اون استقلال رو زیر پا میذاره و اون خلاقیت رو در کشور، در شرکت عوض میکنه، اون زیر پا گذاشته میشه. اگر این اتفاق بیفته، اولین کسی که صداش در میاد اون مؤسسین هستن. مثل اینکه صدای من در اومد تو سراوا. من به عنوان بنیانگذار سراوا اجازه نمیدم تا من زنده‌ام و تا سهم دارم، یک سهم که اتفاق بیفته.
و از هیچی نمیترسم. اگر تمام سرابم از بین بره، تمام چیزی که الان نداریم هم از بین بره، باید پای این صحبت وایساد اگه بهش معتقد. خب نکته دوم چیه؟ روش و شیوه کار فرهنگ سازمانیه. توی ریحون توی فرهنگ سازمانی داشتی، تو از هیچی از برات مهمتر از فرهنگ سازمانی نبود و من یادم نمیاد. اگر یک کسی رو مثلا پیشنهاد ما کردیم آقا فلان مدیر رو بیاد کمکت کنه برای اون کار، منم هی میگفتم چرا اینم قبول نداری؟ میگفتی که این به فرهنگ ما نمیخوره. یادته؟ فرهنگ سازمانی خیلی چیز مهمیه. فرهنگ سازمانی دیجیکالا چیزی نیست که آدم دولتی بتونه بره تو زندگی کار کنه. متفاوت سهیل، زمین تا آسمون فرق میکنه. فرهنگ سازمانی کافه بازار همینطوره، فرهنگ سازمانی علی بابا همینطوره، فرهنگ سازمانی سراوا همینطوره. چقدر جالب سعید اینا رو میگی، به خاطر اینکه وقتی اینا رو میگی چقدر برای ما واضحه، یعنی خیلی واضحه که بیای بگی آقا واقعا دولتی بیاد خراب میشه، ولی از بیرون اینطوری به نظر نمیرسه. همه اینجوری نه شما یه کاری یه کاسه زیر این کاسه است، الکی پیچیده است. برای همین به نظر من یه سوالی بود یکی میکرد، میگفت که من نمیتونم به سلطان بگم به خاطر اخلاقیت یا حتی اخلاقیت نتیجه گرا یا صحبت کن در مورد اینکه باید چه بکنم یا نکنم. از سلف اینترست حتی برو، از منافع شخصی کارآفرین برو. منافع شخصی کارآفرین در تضاد با این. منافع شخصی کارآفرین خودمحوره، استقلال میخواد. من به همه گفتم ببین توی مدیر دیجیکالا ما اون موقعی که 51% داشتیم، چه الان که 25% داره سراوا، ما اجازه نمی‌دیم به حمید و سعید بگیم این کار رو بکن. حمید و به سعید ضرر خودتون تموم میشد. معتقد بودن بهش، اصلا مهم نبود. ولی این یکی از بزرگترین چیزایی که من به خودم امتیاز میدم، اون هندونه‌ای که میگفتی ندادی هم آخر بذاریم زیر بغل، اینه که واقعا ما با کارآفرینا با هم یه تیم بودیم، با هم فکر میکردیم، برین استورم میکردیم، طوفان فکری میکردیم. من حتی وقتی مطمئن بودم کاری که میکنن اشتباهه، خطاست، هیچ وقت اجبار نمیکردم، فقط میگفتم ببین نتایجی ممکنه اینجوری بشه. میرفتن چای میکردن، زمین میخورد، دستشو بلند میکردیم، میچکوندیم، میگفتیم اوکی حالا بریم بعدی. البته بحث از سر اینا سعیدا، یعنی بعداً حالا تو پادکست‌های آینده راجعش صحبت می‌کنیم. دولت مگه میشه این کارو کرد؟ مگه میشه نماینده دولتی فرستاد توی این شرکت ها؟ همونجور که تو سراوا من گفتم نمیشه. نیاد توی مثلا مجمع رأی کشی کنید. من تا موقعی که زندم، تا موقعی که یک سمت سراوا دارم مقابل این وای میستم، حتی به قیمت اینکه سراوا از بین بره. میدونی چرا سهیل؟ چون داستان اون پسره میدونی که کتاب فارسی ما بود موقعی ما بچه بودیم، هلندیه که صد داشت میشکست، سوراخ شده بود، انگشتشو میکرد پتروس فداکار. من در این با تجربه سرطان پتروس فداکار انگشتم از سوراخ مصد سراوا نمیکشم بیرون، چون اگه بشکنه آب تمام اکوسیستم میگیره. چون تمام تئوری‌های توطئه سر این بود، سراوا حاکمیتی شده چون برای 2 سال مثلا فلانی تو هیئت مدیرش بوده، اون فلانی دیگه تو هیئت مدیره سراوا نیست. اینقدر دروغ نگید، اینقدر شایعه پرکنی نکنید. سراوا هنوز مستقله. تا امروز که من و تو صحبت میکنیم اینطوریه. چرا من برگشتم تو هیئت مدیره سراوا؟ چرا سوال نمیکنی؟ بعد از 4 سال میخوای جوابشو بدونی؟ آره، من اتفاقا یکم نگرانم که پشتتون داره تاریک میشه که همچنان بتونیم ادامه بدیم. ولی یه چیزی رو فقط یه نکته رو من بگم، من خودم جزو افراد شاکیم و کسایی که سوال زیاد داره، ولی الان توی این استیج به نظرم یکم دعوای خانوادگی داخلی نیست، خیلی بزرگتر و مکروتره با این داستانایی که داریم. یعنی من بعداً میتونم از شما سوال بپرسم که حتی تصمیماتی که سراوا در رابطه با ریحون گرفت یا اتفاقاتی که اینطوری افتاد میتونست طور دیگه ای رقم بخوره و میتونست به نفعمون بمونه. ولی الان فعلا راجع به یک سری موضوعات گرندتر و بزرگتر داریم راجع بهش صحبت می‌کنیم. در مورد شکست سکوت منه. آره. بعداً بریم در مورد آره. دلایل شکست
ریحون نه میخوام یا بگم یعنی اگر بعضی جاها من ببین فعلا من قطعتون نمیکنم. گفتم بارها از بچه‌ها خواهش کردم دیبیت بذاریم سر مسئله ریحون، سر تجربه ای نتورک، سر تجربه با شایان، سر تجربه الوپیک، سر تجربه های مختلفی که داشتیم، سر تجربه دیجیکالا، سر تجربه همه شرکت هایی که اونجا داشتیم، سر اوه چقدر تجربه اپیزود داریم. خیلی. و بعد اتفاقا اگه اونا رو میذاریم بعد اونایی که زیرنف هستن بعد بشینن دوره هم بتونن از زاویه مختلف ببینیم، چون میدونید چرا این مهمه؟ چون ازش یاد بگیریم. ولی امروز بحث دیگه است، بحث این که ما میخوایم ما باید پاسدار این شفافیت، استقلال، خلاقیت باشیم. این مسئولیت، من احساس مسئولیت اجتماعی خودم میکنم که اون اجازه ندیم اون سد بشکنه و این سد با یک کار و دو کار یه شبه نمیشکنه سهیل. با یک قدم، دو قدم، با 2 تا 3 تا تصمیم بعد اتفاق میفته. گفه میبینی دیگه قابل بازگشت نیست. من چرا برگشتم توی مدیره سرابا؟ به خاطر این بود که احساس کردم که فشار داره میره بالا و احتمالش هست، یعنی اینو احساس کردم و من به یه لول تجربه رسیدم که وقتی یه احساس میکنن بدونم که آیا این احساس چقدر به واقعیت ممکنه نزدیک بشه. احساس کردم که ممکنه همچین اتفاقی بیفته در سرابا. اگه من نباشم و از دور به عنوان فقط یه سهامدار مسئله رو نگاه کنن ممکنه اتفاق بیفته. اومدم دوباره عضو هیئت مدیره شدم. ولی عضو هیئت مدیره من شدن، کسی که در تبعید، من خودم گفتم من در تبعیدم، آیا اجازه میدن یا نمیدن؟ آیا سرطان امنیتی از بین رفته؟ آیا من سرطان خونم رو شکست دادم؟ ما سرطان دروغ رو میتونیم شکست بدیم، سرطان امنیتی دست ما نیست. میتونه جلوگیری کنه از ثبت این صورت جلسه. اوکی سوال جان. و دامینوزوار فکر کنم اگر سرابا استقلال شاید دست بده به مراتب پشتش نه استارتاپ میتونه از اینجا شروع میشه که میگه سعید رحمانی نمیتونه عضو هیئت مدیره شرکتی باشه که خودش بنیان گذاشته. من 4 سال، ببین سعید جان، صحبت من و تو جالبه، هی میریم عقب میریم جلو، امیدوارم این قابل درک باشه برای کسی که داره اینو گوش میده. سال برمیگردم دوباره ماه اردیبهشت سال 1398 که من برای تولد دخترم اومدم لندن. من برنگشتم به خاطر اینکه دیدم انقدر تضادها بالا گرفته، انقدر تقابلها بالا گرفته که برگشتن من ممکنه بالاترین ضربه رو منفی بزنه به کل اکوسیستم کارآفرینی، به تمام شرکت‌های استارتاپ و به خانواده‌ام. سهیل، من یه تصمیم گرفتم. ببین خیلی آخر سرش زیاد پیچیده نبود. گفتم من من اگه برگردم یا ممنوع خروج میشم یا میرم زندان اوین. 2 تاست. در هر دو صورت نمیتونم برگردم. اگه برنگردم دخترم که 7-8 سالش بیشتر نبود، 8 سالش بود، برای سالها نمیتونم ببینمش. بزرگ شدنش و زندگیشو از دست میدم. میدونی چیه؟ همسرم هم از دست میدم. چون به من میگه نرو. این ریسکو دیگه نمیتونی برداری. من میگم نه، من میرم. از روی وحشت، ترس نبود. روبرو شدن با این مسائل خیلی بهتر از روبرو نشدن. چون من سهیل اگر میرفتم روحیه من برای رفتن و مبارزه کردنه. موندن و ساکت بودن خلاف روحیه منه. شاید من کرونا گرفتم، از میگن سرطان گرفتی برای اینه. نه، من مطمئن نیستم. آدم همه اینا رو میگیره، شکست میده، دلیلش هر چی هست. استرس و نمیدونم اینا ممکنه باشه، ولی پزشکی اینو ثابت نکرده. سهیل، من اگر میرفتم فقط این نبود که خانواده‌ام از دست میدادم. اگر میرفتم تو زندان اوین تمام شرکت‌های اصلی استارتاپ ایران میتونستن ورشکسته بشه. من امضای دوم همین شرکت‌ها بودم. من روزی چند صد چک امضا می‌کردم، چند صد مدرک امضا می‌کردم، ماشین امضا بودم.
تو زندان اوین نمیتونستم این کارو بکنم. 3 بعضی وقتا از تقابل پرهیز میکنی. چون من نمیدونم سانسو رو خوندی، آرت آف وار، یه هیچ وقت وارد جنگی نشو که مطمئن هستی پیروز نمیشی. نه اینکه مطمئن هستی شکست میخوری، ممکنه شکست بخوری، ممکنه پیروز بشی. یه وارد جنگی نشو که ازش مطمئن نیستی شکست نخوری، برای اینکه ضعیف‌تر میشی. در اون شرایط تقابل، در شرایطی که جامعه شدیداً دو قطبی شده بود و شدیداً این سرطان امنیتی تبدیل شده بود، فراگیر شده بود و همه چی رو از زاویه دیگه امنیتی همه اکثریت میدیدن، نه فقط یه اقلیت محدودی. تضادا بالا گرفته بود. چند ماه بعد اگر یاد باشه هواپیمای اوکراینی رو زدن و اتفاقاتی که در اون سال اتفاق افتاد در اوج تضادها بود. سعید، من اون موقع که با تو شروع کردم پادکست رو ضبط کنیم پشت صبح بود. اصلا من خودم صبح پا شدم، الان دیگه شبه و دمت هم گرم. یعنی عشق کردم که اینقدر پا به پا الان پر انرژی دوست داری که این حرفاتو بزنی. ولی دیگه یواش یواش امروزی که داریم اینو ضبط میکنیم، حالا ممکن این پادکست احتمالاً بعد سال نو یا تو همون سال نو میاد. فکر نمی کنم تا چند روز آینده ای که عید اینو بتونیم ریلیز بکنیم. ولی همیشه حال و هوای، حالا متاسفانه این اواخر خیلی حال و هواش نیست، ولی ما همیشه از عید یه شروع دوباره و همیشه انرژی رو به عنوان یه استارت و به عنوان یه حالت خیلی خوب به این قضیه نگاه میکنیم. حست نسبت به عید چیه سعید؟ عید امسال اولا که آره صبح شروع کردیم شب شد و فکر کنم میتونیم یه 2-3 روز ادامه بدیم صحبتامونو و امیدوارم که حالا دیگه من سکوت رو شکوندم دیگه میگن آب که از سر گذشت چه یه وجب چه 100 وجب. ادامه بدیم و واقعا هم مسائل چیزایی که تو دلامون هست، سوالایی که برامون تجربه‌های خودمون هست که تجربه‌های داخلی هست ازش یاد بگیریم. من واقعا دوست دارم این کارو بکنیم و تک تک بچه‌هایی که این دوران تجربه‌های خوب و بد داشتیم، موفقیت و شکست داشتیم، این کار حتما بکنیم. من خواهش میکنم که تو اینو شرایطش فراهم کن و بتونیم یاد بگیریم، گوش بکنیم به هم و با هم تبادل نظر کنیم و من از هر کی بیشتر واقعا دوست دارم که یاد بگیرم. ببین سهیل، نوروز واقعا من عاشق بهارم و من البته زمستونم دوست دارم، پاییزم دوست دارم، عاشق تابستونم هستم و آدم باید زندگی رو دوست داشته باشه سهیل و ما عاشق زندگی هستیم. این بار از مرگ و مردن صحبت کردیم، ولی میدونی که ما عاشق زندگی هستیم و زنده بودن. آخرین لحظه هم که زنده هستیم فعال و با انرژی باید باشیم. میدونی من سرطان رو شکست دادم، حتی اگه برگرده من یه بار شکستش دادم، دوباره هم شکستش میدم. اینا چیزایی نیست که ما رو میترسونه، حتی مرگ ما رو نمیترسونه، ولی اگر جلوی حرکت ما رو بگیرن ما میمیریم. من وقتی سال 98 اومدم بیرون همه فشارها روی ما بود. این سقف‌های شیشه‌ای، بزرگ شدید، سرهوا بزرگ شده. کجا بزرگ شده؟ اما سرهوا تازه، مثلا سرهوا کجا؟ مثلا سکویا کجا؟ مثلا میدونی دنیا، دیجیکالا کجا؟ آمازون کجا؟ علی بابا کجا؟ این کد فکری هاست که ما رو میکشه. من یه چیز دیگه میخوام برات بگم چون دیگه در مورد دوران سرطان صحبت نخواهیم کرد. وقتی که من تو اون تخت بیماری بودم به اینم فکر میکردم که اگر مردم مثلا کجا منو خاک کنن
و احساس میکردم که من خیلی ناراحت شدم وقتی پدرم فوت کرد سال 99. باورت نمیشه تقریبا روز تولد من فوت کرد و من قرار بود با خانواده مثلا دور هم جمع شیم، جشن تولد من رو تبدیل کردم به جشنی که دور هم جمع بودیم که زندگی اونو به یاد داشته باشیم، به یاد بیاریم. وقتی که تو حالت بودم یه درخواستی فرستادم، چون واقعا خیلی ها برای من پیغام دادن، یعنی بی نهایت، از دوست و دشمن و خیرخواه و غیر خیرخواه و همه چیزا، همه کسایی که حتی من میگم از زاویه‌های مختلف ممکنه بخش خصوصی و حاکمیتی و دولتی و خارجی و داخلی باشن، خیلی به من پیغام دادن که اظهار ناراحتی کردن و میخواستم من حالم خوب شه. منم از طریق خودم به یه پیغام رسوندم به همون دوستانی که میگم حتی موجب این سرطان امنیتی میشن. و یه درخواست فقط داشتم این بود که اعاده حیثیت میخواستم بکنم از همه، که مشکلی نباشه که اسم فامیل من و طوری باشه که بچهای من نتونن به راحتی بیان ایران، یا همسرم یا بقیه، که اگه من مردم بتونن جسد منو بیارن ایران و مراسم و من تو ایران بخواد سپرده بشن و اونا بتونن این کار تو ایران بکنن. فقط این درخواست کردم، یه درخواست، نه درخواست سهام، نه درخواست پول، نه درخواست بخشش، فقط این یه درخواست. ولی میدونی چه، یکی دوستان همین دیروز به من گفتش که ماهی دوست داره اون جایی که به دنیا آمده بمیره. من اینو نمیدونستم، خیلی واسم جالب بود. من دوست داشتم جایی بمیرم که زاده شدم. این عشق ما به محل تولدمون، محل به دنیا آمدمون، با این دیدگاه جهانیمون یکم هم در تضاده. میدونی من همه جای دنیا رو مال خودم میدونم، هیچ جا رو نمیدونم مال کس دیگه است. و در ضمن در این حال وقتی با پدرم میرفتم خفر، وقتی اون روح و نشاط رو تو اون میدیدم، وقتی زیر درختای انار اونجا بود و با هم انار باز میکردیم، زیر درخت میشستیم میخوردیم و بچه‌های ده رو میدیدیم و آب چشمه رو میدیدیم، احساس میکردم من ریشم اونجاست. اون درخت گردوه اون درخت اناره بود که پائولو کوئلو صحبت میکنه توی کیمیاگر. و بزرگترین تجربه‌ای که من فکر کنم همون اول صحبت تو میگفتی که ماها برمیگردیم با یک دنیا تجربه و اون جایی که قبلا بودیم و اونجا رو، اون گنج اونجا میدیدیم. من واقعا این تجربه رو کردم و این گنج اونجا دیدم. در همین من احساس میکنم عید باید بگیم که نوروز برای ما یه روز دیگه است، که یه سال دیگه است، یه سال بهار جدیدی که به ما کمک میکنه باز هم به اون جایی که ازش اومدیم فکر کنیم، سعی کنیم کمک کنیم، با هم باشیم. بچه‌هایی که ایران هستن و بچه‌هایی که لندن هستن یا بچه‌هایی که تورنتو هستن یا بچه‌هایی که هر جای دنیا هستن، ما همه با هم هستیم. ما یه قبیله کوچیکیم. من تو ویدیوم هم گفتم واقعا یه قبیله کوچیک، قبیله‌ای که معتقد به شفافیت، استقلال فکری، استقلال عمل و خلاقیت. و ما مسئولیت اجتماعیمون رو هرچه بیشتر میگذره بیشتر میفهمیم. من هیچ آرزویی ندارم غیر از اینکه این بچه‌های قبیله ما هر جا که هستن اولا سلامت باشن. باور کن سلامت، اول سلامت، ورزش کنن، غذای خوب بخورن، فکرشون رو سالم نگه دارن. دو، با نشاط و خوشحال باشن، لبخند بزنن، احساسشون رو بیان کنن. سوهل واقعا دلم برای تنگ شده. 3،
موفق باشن و این فشارهای نابحقی که اومده رو دیگه بدون هیچ شک و شبهه‌ای مقابلش وایسن. هر کسی دروغ گفت، هر کسی شایعه کرد، هر کسی بیایم صحبتش کنیم. این قولی که من بهت میدم، هیچ سوالی نیست که نمیتونیم جواب بدیم، هیچ دروغی نیست که از ما بتونه سوء استفاده کنه. هیچ کس، هیچ جای دنیا. این قول رو باید به هم بدیم و پشت هم وایسیم. اگر یک کسی صحبتی در مورد فردی بکنی که من میشناسمش، من از خودم مایه میذارم، میگم ببخشید من تا اونجا که میشناسم این درست نیست، اجازه بدین من سوال کنم. همین قول باعث میشه که ما این جو رو بشکنیم، ما حمایت کنیم از فعالیت بچه‌هایی که تو ایرانن. اکثریت ما ایرانه، اکثریت ما هنوز تو ایرانه. سوید چند هزار نفر فکر می‌کنی اومده بیرون؟ چند هزار نفر هم نمیشه. در سال فکر می‌کنی چند نفر مهاجرت میکنن؟ شرایط بسیار سخته، بچه‌ها دارن مهاجرت میکنن، فکرها جوانای ما دارن از کشور میرن متاسفانه. ولی هر جا هستن ما با هم، ما موجیم که آسودگی ما عدم ماست و ما اون قبیله کوچکیم که هیچ وقت اصلا جدا نمیشه. سال نو مبارک. به قول نیچه what doesn't kill you makes you stronger. چیزی که نمیکشتت فقط تو رو قوی‌تر و قوی‌تر میکنه. سعید سال نوت مبارک. امیدوارم که مثل هر سال کلی اکتیو باشی و پر انرژی و ایشالله که باز همدیگه رو حالا تو دور دنیا که میچرخیم ببینیم. خیلی امیدوارم دوباره تو ایران همدیگه رو ببینیم و باز سر پروژه‌های جدید و کارهای جدید با همدیگه همکاری کنیم. یه ترم شیت هم برای طبقه 16 بفرستین که دیگه ما اینا بتونیم نکست لول بریم مرحله بعدی. سرمایه گذار میخواد بپذیری؟ هم آخه آره بذار کلا سرمایه گذاری تو اونو بذارم. عالی، دمت هم گرد سعید. پس من پلان میکنم که بیشتر با هم دیگه صحبت بکنیم و اپیزودهای بعدی هم که اصلا شاید بتونیم چند تا از بچه‌ها هم بیاریم و هم با هم بتونیم یه حالت دیالوگ توری داشته باشیم. حتما. دمت گرم سعید. خوشحال میشم. خیلی ممنون سوال جان. مواظب خودت باش. عیدت مبارک و سال خوبی داشته باشی. و همچنین دمت گرم سعید، خیلی حال کردم. قربونت برم.